گرفتیم پیام تو چیزی نمونده به پخش برنامه‌تونو فقط ترکوندین با پیاماتونو داریم به زودی میایم باز خونتون رو دل تنگ شده آره داری میسازی واسه کلی برنامه فصل جدید کلی واسه سورپرایز داره ادیت میشه هنو یکم کار داره وقت بخیر به من و توهاب خوش آمدید در پنجمین روز از فروردین ماه 1404 در میز خبر. من علی پیرهادی به همراه مدیا مصور در خدمت شما هستیم. قراره به تنش بین تهران و واشنگتن بپردازیم و این که سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته جمهوری اسلامی باید بدون دنیایی که میشناخت تموم شده دقیقاً چه معنایی داره. من هم با کارشناس برنامه بررسی میکنم که آیا جمهوری اسلامی نفوذش در عراق رو از دست داده؟ بله، من هم در کنار شیدا و آرزو در کنار شما خواهیم بود. برنامه ما در این بخش پر از مهمونه، اما سهم من صحبت با برگزار کنندگان گردهمایی دیسی پروتست فور ایران هستش که تا تقریبا 2 هفته دیگه قراره در واشنگتن دیسی برگزار بشه. بله، منم با سحر مقدس صحبت میکنم، خواننده خوش صدا که میخوایم ببینیم کارهای جدیدش چیا بوده و همچنین تو این مدتی که ما نبودیم اون کجا بوده. بله، منم با فرهاد بشارتی عزیز آخرین میزبان از آخرین گروه به فرمای شام لس آنجلس مصاحبه میکنم و همینطور در مورد طرح مجلس که قرار مهریه عندالمطالبه رو از 110 سکه به 14 سکه کاهش بده صحبت میکنیم. رفقا با درود، امیدوارم خوب باشید و تندرست. خوشحالم در خدمتتون هستم. با علی حمید عزیز دوست داشتم. درود و خوش برگشتید. قربونت برم علی آقا. میخوایم در رابطه با سوء نیت به تمامیت ارضی ایران از سوی کشورهای تازه تأسیس و عمدتاً همسایه ایران صحبت کنیم با هم دیگه. تماس‌های پرمهر شما رو هم پاسخگو خواهیم بود. بله، اگر که دوستان اجازه بدن ما شروع می‌کنیم. پیش از این که ما به خبرهایی که قرار مفصل بهشون بپردازیم وارد بشیم و در اون خصوص اونها صحبت کنیم، اجازه بدین چند خبر کوتاه رو با هم مرور کنیم. خبر فوری که رسیده ایالات متحده 3 مقام وزارت اطلاعات و امنیت جمهوری اسلامی رو که در ربایش بازداشت و احتمالاً مرگ رابرت لوینسون مأمور ویژه سابق FBI نقش داشتن تحریم کرده. در بیانیه وزارت خزانه‌داری آمریکا اومده این اقدام بعد از تحریم‌های دسامبر 2020 علیه محمد باصری و احمد خزایی انجام میشه. افرادی که به عنوان افسران وزارت اطلاعات در ربایش بازداشت و احتمالاً مرگ آقای لوینسون نقش داشتن. ایالات متحده تأکید کرده به تلاش‌های خودش برای شناسایی افرادی که در این پرونده دست داشتن ادامه خواهد داد. اما در ایران در پی وقوع سیل در منطقه سرفیروزآباد در کرمانشاه چند منزل مسکونی و تعدادی خودرو و ماشین‌آلات کشاورزی تخریب شدن و حدود 200 رأس گوسفند و گاو هم تلف شدند. بله. یا الله یا الله یا الله یا الله یا محمد ابراهیم نیا رئیس امور آب و کشاورزی و محیط زیست سازمان برنامه و بودجه کشور گفته وضعیت آبخانه‌ها و آبهای زیرزمینی ما مناسب نیست. او گفته اگر آبخیزداری منطبق با اصول علمی در بالادست سدهای کشور اجرا شود به ارتفاعهای بیلان سدها بسیار کمک میکنه. رسانه‌ها در داخل از حمله نیروهای حکومتی در تعطیلات نوروز برای جمع‌آوری مشروبات الکلی در جزیره قشم خبر دادند. این عملیات رو گروهی تحت عنوان گردان امنیتی امام علی
انجام داده. قشم در سالهای اخیر به یکی از مراکز گردشگری ایران تبدیل شده. امروز همچنین از سوی مدیر بنادر و دریانوردی استان هرمزگان اعلام شده تردد کلیه مسافران به هرمز و قشم به دلیل وضعیت نامساعد جوی و کاهش ارتفاع موج ممنوع شده. هوشنگ صمدی ناخدای یکم تکاور بازنشسته نیروی دریایی ارتش ایران در مصاحبه اخیرش با یکی از خبرگزاری‌های جمهوری اسلامی گفته در اغتشاشات 57 از دربار شاهنشاهی دستور داده بودند پرسنلی که برای کنترل اغتشاشات اعزام میشن هیچ گونه فشنگ جنگی همراه نداشته باشند. دفتر فرماندهی، فاصله دفتر من با دفتر فرماندهی 7 کیلومتر راه بود. من در سایت تکاورم بودم، فرماندهی در پایگاه بهمنی در بوشهر. زنگ میزنن امیر احضار کرده. بلند شدم میرفتم دفتر امیر، سلام علیک، احوال پرسی، یه چای میخوردم، میگفت اون تلگرامو بردار بخونه امضا کن. خوب گوش کن. تلگرامو برداشتم میخوندم، نوشته بود از دربار شاهنشاهی به کلیه یگانها، پادگانها، تیپها، لشکرها، نمیدونم فلان و فلان، دستور فرمایید پرسنلی که برای کنترل اغتشاشات به شهر و روستا اعزام میشوند هیچ گونه فشنگ جنگی نداشته باشند. امضا. زیرش امضا میکردم، بالا میشدم میومدم. بله، محمد رضا شاه میهن دوستی که دوست نداشت مردم کشورش رو جلوی گلوله‌های جنگی بذاره. اما اکرم اماموغلو، رقیب سیاسی رجب طیب اردوغان، در پیامی در شبکه اجتماعی ایکس هم ضمن انتقاد از توهین‌های صورت گرفته به مادر اردوغان، رئیس جمهور فعلی ترکیه، با بیان اینکه غالباً این توهین‌ها رو محکوم میکنه، گفته برای مادر اردوغان که در گذشته طلب رحمت میکنه. او همچنین خواستار اقدام دادستانی علیه افرادی شده که به گفته او در دوران بازداشتش مطالب غیر اخلاقی درباره مادر، همسر و خانواده اماموغلو منتشر کردند. او با انتقاد از برخورد دوگانه نهادهای قضایی نوشته وقتی نوبت به ما میرسه بعضیا دنبال جایی برای پنهان شدن میگردن. شهردار استانبول در پایان نوشته وقتی به قدرت برسیم با شما همون کاری رو نخواهیم کرد که شما با ما کردید. عدالت تضمین همگان خواهد بود و هیچکس اجازه نخواهد داشت به مال، شرافت یا حیثیت دیگری تعرض کند. بله، کاخ سفید تاکید کرده که هیچ گونه اطلاعات طبقه بندی شده‌ای در چت گروهی مربوط به یمن که به طور تصادفی با یک خبرنگار به اشتراک گذاشته شده بود ارسال نشده. پیش از آن دولت ترامپ، رئیس جمهور آمریکا، با سوال خبرنگار در ارتباط با استفاده اعضای ارشد کابینه او از یک گروه چت در اپلیکیشن سیگنال برای انجام هماهنگی‌های حمله به حوثی‌ها در مورد حمایت جمهوری اسلامی که سهواً سردبیر مجله آتلانتیک هم به این گروه اضافه شده بود، گفته از این موضوع اطلاعی نداشته و مدعی شده که این اولین باره که اون رو میشنوه. جفری گلدنبرگ، خبرنگار مجله آتلانتیک، گزارش داده بود که به طور ناخواسته به یک گروه پیامرسان سیگنال اضافه شده که ظاهراً شامل معاون رئیس جمهور و وزیر دفاع بوده. او ادعا کرده که 2 ساعت پیش از حملات هوایی آمریکا به حوثی‌های یمن به برنامه‌های نظامی طبقه بندی شده شامل بسته‌های تسلیحاتی، اهداف زمانبندی حملات دسترسی پیدا کرده بوده. سپ بلاتر، رئیس سابق فیفا، و میشل پلاتینی، اسطوره فوتبال فرانسه و رئیس سابق یوفا، از اتهامات کلاهبرداری برای دومین بار در سوئیس تبرئه شدند. سپ بلاتر 89 ساله و میشل پلاتینی 69 ساله که زمانی از قدرتمندترین چهره‌های فوتبال بودند، در دادگاه فوق‌العاده تجدید نظر دادگاه کیفری سوئیس از اتهام کلاهبرداری تبرئه شدند. تحقیقات فدرالی که در سال 2015 آغاز شد نقطه پایانی بر دوران حرفه‌ای این 2 نفر در فوتبال بود. رؤسای سابق فیفا و یوفا متهم به کلاهبرداری، جعل اسناد، سوء مدیریت و تصاحب غیرقانونی بیش از $2 میلیون از پول فیفا در سال 2011 بودند.
فدراسیون جهانی دو میدانی آزمایش‌های اجباری تعیین جنسیت برای مسابقات زنان رو معرفی میکنه. سباستیان کو رئیس فدراسیون جهانی دو میدانی گفته این سازمان معتقده که آزمایش‌های اجباری راه بسیار مهمی برای ایجاد اطمینان. این اظهارات در حالی منتشر شده که دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا پس از پیروزی در انتخابات تاکید کرده که تنها دو جنسیت، مرد و زن وجود داره و خواستار محرومیت ورزشکاران تراجنسیتی از مسابقات زنان شده بود. نشان تجاری پوشاک اسلامی مراچی با انتشار تبلیغی در اینستاگرام که در اون برج ایفل در حجاب اسلامی پوشانده شده، موجی از واکنش‌های تند در فرانسه رو برانگیخت. این تبلیغ با جمله‌ای کنایه‌آمیز خطاب به دولت فرانسه نوشته بود دولت فرانسه از دیدن مراچی متنفره. این اقدام در حالی انجام شده که فرانسه استفاده از حجاب در مدارس و ادارات دولتی رو ممنوع کرده. منتقدان این تبلیغ رو تحریک‌آمیز ضد دولتی و مغایر با اصل سکولاریسم کشور دونستن. برخی هم استفاده از نماد ملی فرانسه در چنین زمینه‌ای رو توهین‌آمیز خوندن. شرکت مراچی که توسط ندا مراچی که 26 سال سن هم داره اداره میشه، فروشگاه‌هایی در آمستردام و پاریس داره. این نشان تجاری که در زمینه مد پوشیده فعالیت میکنه تا به حال واکنشی نشون نداده. بله، این هم خبرهای کوتاهی بود که ما هم مرور کردیم. اما برسیم به بحث تنش بین تهران و واشنگتن همزمان با اظهارات عباس عراقچی درباره پاسخ جمهوری اسلامی به نامه دونالد ترامپ. بازار ارز در ایران با نوسانات شدیدی مواجه شده. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی که به ایروان سفر کرده در نشست خبری مشترک با همتای ارمنی خودش گفته هنوز به نامه رئیس جمهور آمریکا پاسخ ندادن، ولی پاسخ در دست تهیه است و به زودی از طریق مقتضی ارائه خواهد شد. عراقچی تأکید کرده که جمهوری اسلامی تحت فشار حداکثری تهدیدات نظامی و تحریم‌های فزاینده مذاکره مستقیمی با آمریکا نخواهد داشت. در همین حال دلار در بازار آزاد ایران به مرز 104,000 تومان رسیده. روند افزایشی نرخ ارز که از روزهای پایانی سال گذشته شدت گرفته بود امروز ادامه پیدا کرد و باعث افزایش قیمت طلا و سکه هم شد. قیمت هر سکه طلا به 97 میلیون تومان رسیده. جهش بی‌سابقه قیمت ارز و طلا در ایران نگرانی‌ها درباره تأثیرات اقتصادی و معیشتی اون رو افزایش داده. این در حالیه که برخی از مسئولان پیشین جمهوری اسلامی و چهره‌های اقتصادی نزدیک به حکومت در مصاحبه‌های مختلف با رسانه‌های داخلی تاکید می‌کنند که بحران اقتصادی بر سیاست خارجی جمهوری اسلامی تأثیر خواهد داشت. اونها میگن که همونطور که خمینی به دلیل بحران اقتصادی مجبور به پذیرش قطعنامه 598 شد، این بار هم علی خامنه‌ای چاره‌ای جز اومدن پای میز مذاکره نخواهد داشت. برخی حتی فراتر رفتن و ادعا میکنن که مذاکرات پشت پرده همین حالا هم آغاز شده. در واشنگتن اما تمی بروس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا در گفتگو با فاکس بیزینس جزئیات تازه‌ای از نامه دونالد ترامپ به تهران رو فاش کرده. به گفته ایشون ترامپ در این نامه تاکید کرده که جمهوری اسلامی یا باید پای میز مذاکره بیاد و توافقی انجام بده یا با اقدام نظامی آمریکا مواجه خواهد شد. Well, what we do know, of course, is that President Trump has reimposed the maximum pressure campaign that he started in his first term against Iran, and it's having an impact. Really, their economy is being crippled by this. And the president sent a note saying, you know, you've either got to negotiate with us, make a deal, or the military will be used. It was, I think, a very strong letter, as it was reported. And Iran doesn't have many options. They've really got to address the fact that the world that they knew it is over. President Trump is back. America has the world's top diplomat in Marco Rubio, our Secretary of State. And of course, also, we're changing the nature of their ability to sell their oil around the world. We've issued sanctions against a Chinese company for purchasing Iranian oil, $500 million worth at least, and certainly other entities in China who are helping to facilitate sales of oil from Iran. So we're serious. They know the president is serious. Marco Rubio is serious. And they are going to have to come to the table to deal with the world now that will not put up with the nature of what it has done, not just to the Middle East, but to the world as a whole.
بله، همونطور که دیدیم خانم بروس این نامه رو بسیار قوی توصیف کرد و گفت که تهران گزینه‌های زیادی نداره و باید بپذیره که دنیایی که میشناخته براش تموم شده. و همچنین تأکید کرده که رئیس جمهور ترامپ بازگشته. با سعید قاسمی نژاد مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها در این باره گفتگو میکنم. درود بر شما آقای قاسمی نژاد. اینکه جمهوری اسلامی باید بدون دنیایی که میشناخته پایان یافته، دقیقاً معناش چی میتونه باشه؟ این منظورشون خب همون چیزی هستش که خیلی صریح گفتن، یعنی پیشنهاد ترامپ به دولت جمهوری اسلامی این هستش که یا مذاکره میکنید و خواسته های که مطرح شده رو میپذیرید یا گزینه نظامی پیش رو است. به این دلیل خب در دولت بایدن حقیقتا گزینه نظامی میز نبود. حتی در دولت نخست ترامپ هم جز حالا در اون مورد قاسم سلیمانی من فکر می‌کنم جمهوری اسلامی خیلی تصور نمی‌کرد که حالا گزینه نظامی رو اون معنا روی میز هست. شما اگر همین مکالماتی که در سیگنال منتشر شده بین راجب حوثی‌ها بوده البته اونجا رو هم بخونید، اونجا هم بسیار روشن هست که بحث در واقع احیای بازدارندگی بسیار مهم هست برای دولت ترامپ. یعنی صحبت از این هست که یکی از دلایل حمله به حوثی‌ها خب علاوه بر باز کردن کانال دریای سرخ احیای بازدارندگی است. برای اینکه در دولت بایدن خب این بازدارندگی به طور کلی از میان رفته، راه حلش این هست که با برخوردهای تندتر به همه بازیگران منطقه جهانی فهموند که ایالات متحده اومده برای اینکه بازدارندگی رو ایجاد بکنه. اما این نکته هم باید گفت که به هر حال در خود دولت ترامپ هم چنان که مشخص بود از ابتدا، این چت‌های سیگنال هم رو روشن‌تر میکنه. شما شاهد دو کمپ هست. یک کمپ هست که بسیار انزواگراتر هست، در همین بحث حوثی‌ها هم به دنبال این بود که این انجام نشه. یک کمپ هست که خب بیشتر به بازهای جمهوری‌خواه نزدیک هستند. آقای قاسمی نژاد، با توجه به شرایطی که در حال حاضر درش هستیم، آقای جمهوری اسلامی همچنان میخواد که بر همین طبل مذاکره نمی‌کنم خودش بکوبه، یا این صحبتایی که از طرف مقامات ارشد نظام داره شنیده میشه در مورد مذاکره نکردن با آمریکا جنبه مصرف داخلی داره؟ ببینید مذاکره وقتی میگن نمی‌کنیم باید دید منظورشون دقیقاً چیه. اصلا منظورشون اینه که مثلا مذاکره مستقیم نمی‌کنیم، چنان که مثلا برای سالها هم این روال ادامه داشته، اینا میرفتن توی اتاق با اروپایی‌ها یا با روس‌ها با چینی‌ها، بعد اونا میرفتن با آمریکایی‌ها. منظور این هست، یا اصلا منظور این هستش که ما هیچ گفتگویی نداریم؟ خب اگر این باشه که ما هیچ گفتگویی نداریم، خب بسیار وقت رو برای جمهوری اسلامی دشوار میکنه. اگر بخوایم خودمون رو جای جمهوری اسلامی بذاریم، اگر واقعا این تصور رو داشته باشن، خب شاید بشه گفت امیدشون به این هست که حالا مثلا اون بخش انزواگراتر دولت ایالات متحده بتونه مانع از یک برخورد نظامی بشه. اما این خب یک تصور خیلی درستی به نظر نمیاد، به هر حال چون هم اسرائیل دخیل هست، هم اگر خب اینها بالکل بگن ما مذاکره نمی‌کنیم، دست بازهای جمهوری‌خواه و دست بازهای دولت ترامپ رو بسیار بازتر خواهد کرد. اگر منظور این است که ما مثلا غیر مستقیم مذاکره می‌کنیم یا فقط سر هسته‌ای حاضرین مذاکره کنیم، سر موشکی و اینها مذاکره نمی‌کنیم، خب اون یک وضعیت دیگری هستش. ممکن است در دولت ترامپ حداقل برای باز کردن با مذاکره این رو امروز آقای قاسمی نژاد عباس عراقچی هشداری داد در مورد استفاده آمریکا از آسمان برخی از کشورهای منطقه علیه جمهوری اسلامی. با توجه به این هشدار رو عرض کردم، آیا واقعا هشداری که عباس عراقچی داد نشون میده که مثلا جمهوری اسلامی خودش رو برای مقابله نظامی آماده کرده؟ به هر حال این حتما یکی از گزینه‌ها از هشداری هم که میده، یک بخشش هم این است که بتونه لابی برخی از این کشورها رو فعال بکنه برای اینکه بتونن روی ایالات متحده فشار بیارن. به طور مشخص به نظر من روی خب قطر که بسیار نزدیک است به جمهوری اسلامی، اون پیشاپیش داره لابی میکنه. روی منظورشون عربستان سعودی و امارات هست. عربستان سعودی و امارات در این دور تا جایی که ما میدونیم به هر حال بسیار تلاش کردن که یک جوری یک معامله ای رو جوش بدن. دلیلش هم این استش که اینها برای با حوثی‌ها به یک معامله رسیدن که با خود جمهوری اسلامی و حوثی‌ها، که حوثی‌ها کاری به اینها نداشته باشن
اینها هم در واقع از اون طرف خب به دنبال این هستن این وضعیت تداوم پیدا بکنه. از این نظر در این دولت دوم ترامپ علاوه بر قطر، سعودی ها و اماراتی ها هم نقش دارن برای اینکه به ایالات متحده بگن که حالا یک جوری یک معامله جوش داده بشه برای اینکه منطقه درگیری یک مسئله نظامی نشه. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر. سعید قاسمی نژاد، مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها. سپاسگزارم. زنده باشید. بله علی، همونطور که اشاره کردی سخنگوی وزارت امور خارجه آمریکا گفته بود دنیای که جمهوری اسلامی میشناخته براش به پایان رسیده، اما در همین رابطه مقامات عراقی هم صحبت‌های بسیار جالبی تو چند روز گذشته کرده بودن که نشون میداد جایی رو که جمهوری اسلامی لقب بهش داده بود حیات خلوتش، الان دیگه گویا که اون حیات خلوت دیگه عمق نفوذش ظاهرا دیگه از بین رفته. مثلا حیان عبدالغنی وزیر نفت عراق در مصاحبه با تلویزیون رسمی عراق گفته نیروی دریایی آمریکا چندین نفتکش ایرانی رو متوقف کرده که از اسناد جعلی عراق استفاده می‌کردن. او ادامه داده این نفتکش‌ها می‌خواستن نشون بدن نفتی که می‌فروشن نفت عراقه، در حالی که منبع این نفت‌ها مال ایران بوده. اونا می‌خواستن به این روش نفت خودشون رو در بازارهای جهانی به نام نفت عراق بفروشن. عبدالغنی با اشاره به مذاکرات میان بغداد و واشنگتن در این خصوص اضافه کرده دولت عراق واقعیت این مسئله رو به طرف آمریکایی توضیح داده و گفته که عراق هیچ ارتباطی با این موضوع نداره. در واکنش به این صحبت‌ها وزیر نفت عراق وزیر نفت عراق عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی در تماس تلفنی با فؤاد حسین همتای عراقیش گفته ادعاها و تهمت زنی‌های مقامات آمریکایی که در راستای اعمال فشار علیه جمهوری اسلامی ایران صورت میگیره فاقد هر گونه مبنا و اعتباره. او همچنین اضافه کرده از کشورهای همسایه و دوست انتظار میره مراقب فتنه انگیزی و تفرقه افکنی آمریکا باشن، چرا که این اقدامات در راستای منافع رژیم صهیونیستی و با هدف تخریب روابط دوستانه میان کشورهای منطقه صورت میگیره. علی محمد موسوی معاون امور بین الملل و بازرگانی وزارت نفت جمهوری اسلامی هم اعلام کرده بررسی‌ها نشون میده صحبت‌های وزیر نفت عراق به صورت ناقص منعکس شده و این ادعا رو به نقل از مقامات آمریکایی مطرح کرده، چون فروش نفت ایران با رعایت همه موازین و معیارهایی که پذیرفته شده هست در تعاملات مرتبط با تجارت نفت انجام میشه. اما فؤاد حسین وزیر خارجه عراق هم در یک گفتگوی تلویزیونی گفته عراق بخشی از محور مقاومت نیست و ما تنها به جبهه عراق ایمان داریم. آنچه که گروه‌های مسلح عراقی طی ماه‌های پیش انجام دادن به عراق خسارت زیادی زده و فایده‌ای هم برای مسائل فلسطین نداشته. حسین در ادامه هشدار داده اگه ایران نتونه با دولت جدید آمریکا به توافق برسه هدف حمله اسرائیل قرار میگیره. این امر به معنای اینه که فاجعه به عراق و منطقه هم میرسه. با توجه به صحبت‌های وزیر نفت عراق من فکر کردم که امروز بد نیست که گفتگویی داشته باشیم با جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران در ایران و خاورمیانه در بنیاد دموکراسی ها و دفاع از دموکراسی ها. بله، و من از ایشون دعوت کردم که امشب همراه ما باشن. درود بر شما. با توجه به صحبت‌های آقای فؤاد سایه، شما فکر می‌کنید که آیا که گفتن که ایران دیگه بخشی از محور مقاومت نیست، آیا میشه گفت که ایران نفوذش رو در عراق از دست داده؟ اگه اینطوریه علت‌هاش چیه؟ در سالهای اخیر سران نظام به بغداد مثل حیات خلوت خودشون نگاه می‌کردن. نفوذ تهران در عراق هم به فعالیت‌های نظامی گروه‌های نیابتی محدود نیست، چون که بانک مرکزی عراق تنها نهاد مالی یک کشور مستقلیه که با بانک مرکزی ایران رابطه رسمی و پیوسته داره. جدیداً حالا سران سپاه قدس آقای قانی در 2 سفر اخیرش به عراق همواره از هشت شعبی خواسته که از حمله به امریکا و اسرائیل پرهیز کنن و این دوتا دشمن رو انقدر تحریک نکنن، چون سپاه مرگ سلیمانی در عراق توسط ترامپ رو هنوز فراموش نکرده. پس بله، هیچ وقت نفوذ ایران در عراق انقدر
تحت فشار نبوده، اما علتش نکته اول و اساسی فشار حداکثریه. این کمپین جدید هم سعی داره به این رابطه بین بانک‌های مرکزی ایران و عراق پایان بده و واشنگتن هم اعلام کرده که دیگه به عراق برای وارد کردن انرژی از ایران معافیت تحریمی نمیده. این سیاست قابلیت‌های جمهوری اسلامی برای سوء استفاده مالی از عراق برای پولشویی و دسترسی به دلار رو محدود میکنه. پس در واقع دوره دوم ترامپ زوال نفوذ ایران رو در منطقه قدم زد. بله، و شما فکر میکنید که این تغییر روی کرد چه تأثیری بر تجارت نفت میگذاره و خب اون تجارت غیرقانونی که ایران انجام میداد؟ در کوتاه مدت میتونه نقشی داشته باشه. هدف ظاهرا اینه که تا حد ممکن نفتکش‌های ایرانی رو در آبهای بین‌المللی و بنادر متحدین آمریکا توقیف و بررسی کنن که این کار رو الان انجام دادن از طریق عراق. قبلا هم سابقه این کار رو داشتن، وقتی که نفتکش‌ها داشتن به سمت ونزوئلا میرفتن مورد بررسی قرار گرفتن و توقیف شدن. اما دراز مدت فشار باید روی پکن باشه، چون چین به عنوان اصلی ترین وارد کننده نفت از ایران که ترامپ هم اخیراً نهادهای چین رو به همین دلیل تحریم کرده نقش خیلی موثری داره و فشار رو باید در واقع روی مقصد این قاچاق نفت ببرن، نه فقط در حین راه و وقتی که داره به اونجا حمل و نقل میشه فقط توقیف و مورد بررسی قرار بگیره. سپاس از شما آقای جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی ها که امشب همراه ما بودید. سپاس از شما، وقت بخیر. بله، ممنون از شما، ممنون از آقای سایه. اما رجب طیب اردوغان رئیس جمهور پرحاشیه ترکیه که این روزها با فشار افکار عمومی در بخش بزرگی از جامعه خودش هم روبروست، بار دیگه با اظهاراتی بحث برانگیز تلاش کرده تا مفهوم جعلی جغرافیای معنوی ترکیه رو گسترش بده و این بار نام شهر تبریز ایران رو هم در این چارچوب قرار داده. او بعد از نشست هیئت دولت در مجتمع ریاست جمهوری ترکیه در سخنانی که به مناسبت سالگرد جنگ دریایی چانقلعه ایراد کرده گفته از سوریه تا غزه، از حلب تا تبریز، از موصل تا قدس در سراسر جغرافیای معنوی ما شهدا در کنار یکدیگر در چانقلعه آرمیدن. این نخستین بار نیست که اردوغان با رویکردی عثمانی گرایانه چنین ادعاهایی رو مطرح میکنه. او پیشتر در مراسم نوروز همین چند روز پیش در استانبول تلاش کرده بود تا این آیین ایرانی رو به عنوان جشن مشترک ترک ها معرفی کنه و اون رو به بخشی از هویت ترکیه پیوند بزنه. این در حالیه که نوروز جشن کهن ایرانیه که ریشه در تاریخ و اساطیر سرزمین ایران داره و قرنها پیش از اون که مفهومی به نام ترکیه به وجود بیاد توسط ایرانیان گرامی داشته میشد. در سالهای اخیر اردوغان تلاش کرده که با احیای روایت‌های تاریخی عثمانی نفوذ ترکیه رو در مناطقی که زمانی تحت سلطه امپراتوری عثمانی بودن گسترش بده. او در سیاست خارجی خودش با تکیه بر مفهوم ترکگرایی و نفوذ در جوامع ترک زبان تلاش کرده خودش رو نه تنها به عنوان رئیس جمهور ترکیه بلکه به عنوان یک رهبر جهان ترک معرفی کنه. بهنام امینی تحلیلگر سیاسی مهمان ما شدن در میز خبر برای بررسی ابعاد این صحبت‌های رجب طیب اردوغان. درود بر شما آقای امینی. چقدر میشه این صحبت‌های اردوغان رو جدی گرفت؟ درود به شما همکارانتون و توضیح بسیار جالبی که جناب عالی فرمودید. نخست در پاسخ به توهمات و گستاخی رجب طیب اردوغان باید بگم که اگر ایشون سری به دشت‌های کاپادوکیا و موزه استانبول و موزه قونیه بزنه حتما خواهد دید که سایه معنوی کدام کشور بر سر حکومتش هست. اما ما باید جدای از این حالا موضوع نگاه بکنیم ببینیم اردوغان در کجا، در چه نقطه‌ای و در چه موقعیتی این صحبت‌ها رو مطرح میکنه. میدونیم هر ساله در ترکیه مراسم سالگرد نبرد چانقلعه با یک شکل بسیار گسترده برگزار میشه و اینجا دقیقاً جایی است که اردوغان بخش بزرگی از رویاهای خودش رو بروز میده. ادعاهایی در مورد منطقه که حالا شهر تبریز هم امسال به اون افزوده یا حتی تهدید کشورهایی مثل امریکا از جمله در یک دوره صحبت از سیلی سخت عثمانی در مورد امریکایی‌ها کرد. بنابراین این یعنی اینا همشون همون مجموعه جغرافیای معنوی هستن که اردوغان ازش صحبت کرده.
نبرد چاناک قلعه به نوعی در واقع برای اردوغان محل بروز خودش هست، نوعی از در واقع تصویرسازی از آینده ترکیه با گره زدن به پیروزی‌های نبرد چاناک قلعه و همینطور دورتر از اون فتوحات سلاطین عثمانی. اما یه مسئله دیگه هم که هست، موضوع اعتراضات اخیر در ترکیه هست که اردوغان سعی میکنه با چنین اظهار نظرهای در واقع مهیجی پایگاه طرفداران خودش در میان اسلامگرایان و تندروهای ملیگرا رو تقویت کنه. مسئله دیگه در امتداد صحبت‌های چند هفته پیش هاکان فیدان باید این موضوع رو بررسی کرد و شاید در نقطه آخر هم اردوغان گوشه چشمی داره به تحولات فتنه‌انگیز چند روز گذشته و آزمون و خطایی که ممکنه او احساس میکنه در ارومیه ممکنه شبیه سوریه بتونه به دست بیاره. آقای امینی، برخی میگن که این سخنرانی به اردوغان هم در مورد نوروز هم در مورد بحث تبریز یک سخنرانی حالا نمادین هست یا به قولی بحث هویت ملی میخوان برای خودشون درست کنن، اما یه بخشی هم اعتقاد دارن که این یک راهبرد به بلند مدت در ترکیه که اردوغان و دولتش دارن دنبال میکنن. شما چه میبینید این موضوع رو؟ به عنوان کسی که چند سال در ترکیه زندگی کردم، روحیات خلق و خوی اردوغان رو میشناسم، از دو منظر باید این مسئله رو بررسی کنیم. یکی خود خلق و خوی اردوغان هست، یکی پایگاه اقتداری که اردوغان از اون برمیاد. در مورد خلق و خوی خود اردوغان ما این رو میبینیم بدون رودرواسی بارها عنوان کرده، حالا نه در مورد تبریز ولی در مورد مسائل دیگه، از ساختن کاخهای چند صد میلیون دلاری به سبک سلاطین عثمانی، آکسارای در آنکارا، کاخی که به صورت مخفیانه در مارماریس ساخت، کاخی که قصد داره در وان بسازه و اون هیئت و در واقع ترکیبی از سربازان عثمانی که در مراسم‌های رسمی از اون استفاده میکنه، اظهار نظر در مورد نوروز که جناب عالی اشاره کردید، حتی اظهار نظر در مورد کشف قاره امریکا، اظهار نظر در مورد قفقاز، حوزه ژئوپلیتیک قفقاز، همراهی با دولت باکو. این یه بخش از خود خلق و خوی اردوغان هست که سعی میکنه که این صحبت‌ها رو به نوعی رویاهای خودش رو همسو با گروه‌های ملیگرا بروز بده. اما از طرف دیگه باید نگاه بکنیم پایگاه اقتدار برآمده اردوغان از دو طیف هست. اردوغان در تمام این سالها تلاش کرده دو طیف اسلامگرا و ملیگرای تندروی ترکیه رو با خودش همراه بکنه، به ویژه بعد از پیوستن حزب ملیگرای MHP به رهبری دولت باقچلی. این صحبت‌ها رو ما از دولت باقچلی، رهبر به قول معروف گورکای خاکستری، پیشتر از اردوغان هم شنیدیم. بنابراین این صحبت‌ها به مذاق اونها خوش میاد و اردوغان سعی میکنه بر این بستر چون این صحبت‌هایی رو مطرح کنه که اون پایگاه خودش رو مطرح در واقع حفظ بکنه. صحبت‌هایی در مورد ادعا پیرامون حلب، غزه، موصل یا هر کجایی که رد پایی از یک فرهنگ به اصطلاح او جهان ترکی باشه، مثلا ایجاد اتحادیه جهان ترک که اخیراً او تلاش میکنه در حوزه قفقاز ایجاد بکنه. بنابراین از این دو حوزه، هم حوزه شخصی و هم حوزه پایگاهی که اقتدار او برمیاد، این صحبت‌ها قابل تأمل هست. من یه پرسش دیگه هم دارم، اگر لطف کنین کوتاه پاسخ بدین ممنون میشم. ما در ایران متاسفانه دولت یا حکومتی نداریم که منافع ملیمون براش مهم باشه. در مقابل چنین ادعاهایی، مخصوصا ادعاهای تاریخی و فرهنگی از جمله همین ادعاهای اردوغان یا مقامات ترکیه، باید چه کار کرد؟ باید چه واکنشی نشون داد؟ همونطور که جناب عالی اشاره کردید، البته کار من هم راحت کردید، ما در فقدان یک حکومت ملی اتفاقاً باید این انگیزه بشه برای اون اقدام نهایی. ما باید بدونیم اگر هرچه دیرتر به اون اقدام نهایی یا برانداختن این حکومت مفلوک اقدام بکنیم، شوربختانه شاهد چنین تهدیداتی خواهیم بود و این تهدیدات فقط معطوف به اردوغان نیست. عرض کردم در حزب ملیگرای ترکیه و در میان برخی کشورهای دیگه هم ما شاهدش هستیم. اجازه بدید من پرسشام رو با این پرسش تموم کنم که آیا اینها در حد همین شعار باقی میمونه یا احتمال داره که اقدامات عملی هم انجام بدن؟ خیر، یکی بستگی داره به اینکه حکومت سلطانیسم اردوغانی چقدر دوام پیدا بکنه، اما جدای از اردوغان عرض کردم در باکو ما می‌بینیم همین صحبت‌ها رو شبیه همین صحبت‌ها رو دولت باکو. متاسفانه ما ارتباطمون با جناب امینی قطع شد. خیلی سپاسگزارم از ایشون که همراه ما بودن در میز خبر. شاید در فرصت دیگه بیشتر در مورد این موضوع صحبت کنیم یا مفصل‌تر در
من و توها به این موضوع بپردازیم. اما نوبت رسیده به گزارش‌های ارسالی شما و بخش گزارشگر من و تو و مدیا مصوری که بررسیشون کرد. بله، اول پیش از این که بریم سراغ ویدیوهایی که گزارشگرامون به صورت معمول برامون فرستادن، من یه نکته بگم. ما در بحث پیش از این که شما گزارش رو بگین، من الان یه دفعه یادم تا که من یه گزارشی هم آماده کرده بودم از یکی از هموطنان عزیزمون که در مورد همین بحث ترکیه و صحبت‌های اردوغان برای ما فرستادن. اجازه بده ما اون اول ببینیم، بعد برگردیم گزارشایی که شما آماده کردی رو با هم دیگه ببینیم. این گزارش میگیرم برای خوب من تو. اردوغان گفته که تا تبریز فلاخن خوانده، نمیدونم چه غلطی کرده. من از طرف تبریز، از طرف ترکا به اردوغان دیکتاتور میگم تو آدم بزرگی هستی، کشور خود تو جمع جور کن، تروریست. بله، صحبت‌های هموطن تبریزی ما بود خطاب به اردوغان و جواب ایشون فکر می‌کنم خیلی خوشگل دادن. بله، اما قبل از اینکه بریم سراغ ویدیوهایی که به صورت معمول به دست ما میرسه در بخش گزارشگر، یه ویدیویی به دست ما رسیده از خانم ندا میرزالو، فرزند شهید هستن از شهدای جنگ ایران و عراق، که جواب خیلی محکمی دادن به صحبت‌های این روزهای تجزیه طلب‌ها و البته علی خامنه‌ای، که بریم با هم ببینیمش. من به عنوان دختر کسی که جانش را برای ایران و ایرانی داده صحبتی دارم با علی خامنه‌ای، قاتل و رژیم جنایتکارش و همدستان تجزیه طلب و چماق دستش. شمال به جنوب، شرق به غرب، خلیج همیشه فاز و جزایر سگانه، ترک و کرد و لور و لک و گیلکی و مازنی و عرب زبان و فارسی زبان و دیگر اقوام ایرانی هستند و ایرانی باقی خواهند ماند. ما اقوام ایرانی، ما ایرانیان 8 سال برای حفظ این مرز و بوم، برای حفظ ایران جنگیدیم و خون دادیم و جوان دادیم و کشته دادیم. 8 سال فرزندانی بی پدر شدن، 8 سال پدر مادرانی بی فرزند شدن، 8 سال همسرانی بی همسر شدند و هنوز هستن خانواده هایی که چشم در راه فرزندان خود هستند. شما تجزیه طلبان و چماق به دستان از قواسان دست و پا بسته عملیات کربلای 4 شرم نمی کنید؟ از گلوله های باقی مانده به در و دیوار خانه های خرمشهر شرم نمی کنید؟ از این لاله ها و شقایق های پرپر شده شرم نمی کنید؟ از روی فرزندان ایران زمین که برای رهایی ایران و ایرانی از دست رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی جاویدنام شدن، سربه‌دار شدن، نابینا شدن و تعدادی هنوز در بند جمهوری اسلامی هستند شرم نمی کنید؟ ما وارثان کوروش و کبی و صاحبان اصلی این گربه نشسته هستیم و بر علیه تو و رژیم جنایتکارت و همدستان متجاوز و چماق به دست به مبارزه ادامه خواهیم داد تا نابودیت را ببینیم. واقعا درود به شرف خانم میرزالو و درود به شرف همه اونهایی که در سمت درست تاریخ در کنار ملت بزرگ ایران قرار گرفتن و هیچ وقت نذاشتن که سیاست‌های جمهوری اسلامی برای تفرقه افکنی بین اقوام مختلف که در کشور ما دارن زندگی میکنن بتونه به اون جایی که حکومت مد نظرش هست برسه. اما به جز ندای میرزالوی عزیز، تعداد دیگه از شهروند خبرنگارای ما هم ویدیوهایی از خودشون گرفتن و اونها هم تأکید کردن به یک پارچگی خاک ایران و اینکه همه ایران برای همه ما عزیزه، از هر قومی که باشیم. ببینیم با هم. یاشاسین کردستان، بژی آذربایجان، جانم فدای ایران. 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 یاشاسین کردستان، بژی آذربایجان،
جانم فدای ایران. یاشاسین کردستان بژی آذربایجان جانم فدای ایران. یاشاسین کردستان بژی آذربایجان پاینده و برقرار باد ایران یکپارچه. واد به همیشه مردممون ثابت کردن که براشون مهمتر از اینکه از چه قومی هستن، از چه تیره‌ای هستن، از چه طایفه‌ای هستن، کشورشون بوده، ایرانشون بوده. تو همین اعتراضات 1401 هم که ما پشت سر گذاشتیم دیدیم از سیستان و بلوچستان تا آذربایجان، از خوزستان تا خراسان شمالی، در همه جای کشور داشتن شعار میدادن که جانم فدای ایران. کسی نمیگفت جانم فدای فلان قوم یا جانم فدای فلان. دقیقاً. و این یه بخش کوچیکی بود از تعداد زیادی از ویدیوهایی که به دست ما رسیده بود و هموطنانمون از یک پارچگی ایران گفته بودن. دمتون گرم. اما بخش بعدی گزارشگر ما ویدیوهایی هست که از مراسم نوروزی به دست ما رسیده، جشن‌هایی که همچنان ادامه داره در گوشه گوشه ایران. جشن بزرگ زاگرس شاهآباد غرب استان کرمانشاه، بژی آذربایجان، یاشاسین کردستان، زنده باد ملت بزرگ ایران. همه جا فاشی کر و قندن دیگه جا ندارم توی قلبم پس بهت میگم دخت بندن همه کی بگین ماشالله زلفای حنایی داره تو نگاش شهانی داره. شادی انشالله که همیشه قسمت هر روزتون باشه. بله، اما بخش‌های تاریخی ایران هم این روزها بسیار پربازدید بوده، چه از حافظیه و تخت جمشید و پاسارگاد گرفته و چه کاخ نیاوران و سعدآباد که ساعتها مردم توی صف ایستادن که برن از این کاخ‌ها دیدن کنن. بریم این گزارش رو ببینیم. اینجا کاخ نیاورانه، اینم از ازدحام جمعیت میفرستم برای گزارشگر خوب من و تو. 4 فروردین 2584 شاهنشاهی، کاخ سعدآباد. این مردم کف خیابون مردم ایرانن، اینا سایبری نیستن، همشون اومدن برای دیدن خونه اعلیحضرت و اینکه آب و جارو بکنن برای برگشتن شاهزاده رضا پهلوی. بله، اما در برخی از شهرها هم مردم تصمیم گرفته بودن که به مراسم نوروزی برن، اما جلوی اونها رو گرفتن و اجازه ندادن که در اون گرد همایی نوروزی شرکت کنن، از جمله اسلام آباد غرب. ببینیم. و نیروی انتظامی از حضور مردم در جشن اسلام آباد غرب. ممانعت نیروی انتظامی از ورود مردم به جشن شاهآباد غرب. بالاخره حکومت همیشه نشون داده که مخالف شادی مردم، همیشه هم نشون داده که مخالف اینه که مردم آیین‌های باستانی خودشون رو جشن بگیرن. دقیقاً همینطوره و این بدترین کاریه که تو این روزها میشه با مردمی انجام داد که با این همه گرونی و مشکلات حالا میخوان دور هم جمع بشن و یه ساعت‌های شادی داشته باشن. بله، شما میتونین گزارشاتون رو به شماره‌ای که پایین همین صفحه نوشته شده بفرستین برای تلگرام و واتساپ گزارشگر. حتما در گزارشاتون ذکر کنین که این گزارش رو برای من و تو ارسال میکنین. تاریخ و مکانی هم که ازش دارین فیلم برداری میکنین برای ما در گزارشتون بگین که ما بدونیم دقیقاً کجای ایران هست و در چه روزی این گزارش
گرفته شده. حتی می‌کنم اگر بتونین که ویدیوهاتون رو برای ما به صورت افقی بفرستین که خیلی احترام میشه. از شما خیلی سپاسگزاریم که همراه ما بودید در میز خبر. من و مدیا مصور در اینجا با شما خداحافظی میکنیم، میریم سوی دیگر استودیو با کسرا، آرزو و شیدا همراه میشیم. مرسی از علی پیرهادی نازنین و میدیا. خب با این بخش از برنامه تا تقریبا 45 دقیقه دیگه در خدمت دوستان هستیم. تا کمتر از یک ماه دیگه 13 آوریل 17-18 روز دیگه قراره که یک اتفاق متفاوت و در عین حال الهام بخش و برای من یکم نیرو بخش، اینطوری بهش نگاه میکنم، توی واشنگتن دی سی بیفته. اون هم گرد هماییه که برای به رسمیت شناختن شاهزاده رضا پهلوی، جایگاه شاهزاده رضا پهلوی در مرحله براندازی جمهوری اسلامی قرار که انجام بشه برای آمریکایی ها که در واقع حمایت بکنن از شاهزاده رضا پهلوی. 13 آوریل مقابل کاخ سفید قرار برگزار بشه. نکته قابل توجه این گرد همایی مدل برگزاریشه. به من میتونم بگم به تمیزی هرچه تمامتر، با برنامه ریزی تمام و کمال قراره که برگزار بشه و با بانیانش قراره که در ادامه صحبت بکنیم. ولی حالا بین خودمون قبل از که باهاشون سلام و مشورت بکنیم، چقدر مهمه که مراسمی به این چنین با برنامه‌ریزی درست و حسابی از قبل انجام بشه. ما مثلا یه کنسرت معمولی می‌خوایم اینجا بریم، به در میگی دیوار میرقص، اصلا یه وضعیت عجیب و غریبیه، دعوا میشه و خیلی اتفاقای دیگه چه برسه به گرد همایی مهمی که قرار منظره سیاسی داشته باشه و قراره که یه چهره متفاوتی حداقل از ما ایرانی ها نشون بده. دقیقاً حرفی که داری میزنی درسته و من فکر میکنم که حالا مخصوصا توی گروه‌های ملی‌گرا اگه بخوام بگم این انسجامه داره دیده میشه و داره شکل میگیره و قبلا هم فکر میکنم اون روز تو یعنی توی این هاب نبودی، ما با تینا صحبت کردیم راجبش. موقعی که شاهزاده توی ژنو سخنرانی داشتن، مردمی که واسه تجمع روبروی مقر سازمان ملل رفته بودن هم مثل اینکه خیلی هماهنگی خوبی داشتن نسبت به قبل و انسجامشون به چشم می اومد و این چیزیه که فکر میکنم داره شکل میگیره بین گروه‌های ملی‌گرا که فکر میکنم خیلی چیز خوبیه. آره البته همه چیز به نظر من در درجه اول بستگی به برگزار کننده های اون تجمعات داره، چون تجمعاتی که همین بود از اینکه این بحث رو شروع کنیم. تجمعاتی که حالا توی لندن ما خودمون دیدیم چقدر ناهماهنگ بوده، بلندگو کار نمی‌کرده، سخنراناشون مشخص نبود، یعنی هیچ نظم و دیسیپلین خاصی در بیشتر مواقع دیده نمیشه. ولی الان با گذشت زمان و تجربه کسب کردن و یاد گرفتن، من فکر کنم از هم دیگه و همین تجربه‌ای مثل ژنو، آزمون و خطا، آره داریم یاد میگیریم که بهتر و بهتر برگزار کنیم، به هم دیگه در واقع احتراممون رو بیشتر بکنیم در برگزار کردن مراسمات، که به خاطر اینکه خب آدمایی که میان اونجا، مخصوصا کسایی که حالا در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی میرن، آدمایی هستن که از روز کاریشون میزنن، از کارشون میزنن، مرخصیشون میزنن، یعنی از فاند دولتی و اینا دریافت نمیکنن. کسایی هستن که از زندگی شخصی خودشون و همون حتی کسایی که دارن برگزار میکنن برنامه‌های این چنین رو فاندشون به اونا خیلی احترام گذاشته بشه، چون از چی میگم علاقه شخصیه که دوست داره پاشه بیاد اونجا حمایت کنه، ساپورت بکنه. پس براشون بعد ارزش قائل بود که اینجور که داریم میگیم خیلی مثل این که این دفعه قراره متفاوت باشه. دقیقاً و داشتیم قبل از برنامه صحبت می‌کردیم، به نکته خیلی خوبی خودت اشاره کردین که مدلی برگزار بشه که کسی که براش مهمه که حمایت بکنه دفعه بعدم بیاد. آره. و ادامه بده از اون حمایتی که داره میکنه و بگه که خب یه اتفاق خوب و منسجم برای من ایرانی داره میفته. حالا گروهی که گرد همایی 13 آوریل رو شکل داده DC Protest for ایران نام داره و شکل‌گیری گروهشون هم خیلی شنیدنیه و خب ما می‌خوایم امروز در خدمت برگزار کنندگان این گروه باشیم، جناب آقای شهروز حسینی سخنگوی این گروه و بهرام فروزانفر مسئول کارگروه اجرایی گروه DC Protest for ایران. باهاتون سلام می‌کنم، نوروزتون رو هم شاد باش میگم. درود بر شما و بینندگان عزیزشون. همینطور با شما.
به نوبه خودم شاد باش میگم. این نوروز باستانی رو به شما و بینندگان خوب شبکه مناطق. خیلی متشکرم جناب حسینی. پیش از هر چیز میخوام هدفی که شما دنبال میکنین برای برگزاری گرد همایی 13 آوریل مقابل کاخ سفید رو ازتون بپرسم. بله، این برنامه 2 تا هدف رو پیگیری میکنه که ما اونو در پرس ریلیز یا اون نامه‌ای که به مطبوعات و رسانه‌ها ارسال کردیم ذکر کردیم و در بیانیه پایانی هم که در اون روز خوانده خواهد شد و پس از اون به کاخ سفید ارسال خواهد شد هم حتما این 2 مورد قید خواهد شد. مورد اول اینه که ما ایرانیان، نه تنها ایرانیان آمریکا یا واشنگتن، ایرانیانی که در سراسر دنیا در داخل و خارج هستند، میخوایم این پیام رو به سیاستمداران سراسر دنیا از جمله آمریکا بدیم که ما یک صدا و یک رهبر بیشتر نداریم و اون کسی نیست غیر از شاهزاده رضا پهلوی و اگر که میخوایم با نماینده ما صحبت کنید فقط با ایشون صحبت کنید. مطلب دوم که مطلب خیلی مهمیه و بیشتر خطاب به پرزیدنت ترامپ و کابینه جدید آمریکا خواهد بود اینه که ما میخوایم از ایشون که به هیچ عنوان با رژیم جمهوری اسلامی مذاکره یا معامله‌ای نکنه و همونطوری که قبلا هم تو تمام این سالها ما خواستیم، تنها خواسته ما رژیم چنج یا سرنگونی هست و همچنین از پرزیدنت ترامپ می‌خوایم که در کنار اون سیاست فشار حداکثری یا ماکسیموم پرشری که دارن اعمال میکنن بر این رژیم، سیاست حمایت حداکثری یا ماکسیموم ساپورت از مردم ایران رو هم به اون اضافه کنن. عالی. جناب فروزانفر، سوال بعدی رو از شما میخوام بپرسم در ارتباط با بحثی که اتفاقا قبل از اینکه باتون صحبت بکنیم با شیدا و آرزو داشته بودم در ارتباط با نحوه برگزاری گرد همایی 13 آوریل، به خاطر اینکه شما سازماندهی متفاوتی داشتین، برنامه‌ریزی خیلی متفاوتی برای این مراسم انجام دادین، از طراحی پوسترهای مختلف گرفته تا تیزرهای تبلیغاتی. میدونم حتی برای مسیرهای رفت آمد هم شما برنامه‌ریزی کردین، برای جایی که به حال سکنا میخوان بگزینن، کسایی که میخوان بیان اونجا و حضور داشته باشن. از روند این برنامه‌ریزی لطفاً برامون توضیح بدین و بگین. سپاس از شما، باز درود مجدد به یکایک میهن دوستان عزیز و بینندگان شما. فقط من یه چیزی، مسئله رژیم چنجی که تومی جان فرمودن، این رژیم چنج به وسیله خود مردم انجام میشه. ما از آمریکا نه کمک مالی میخوایم، نه اسلحه میخوایم، نه سربازی میخوایم، نه چیزی. این خود مردم ایران انجام خواهد داد. اما به سوال شما، بله، ما سعیمون بر اینه که خواسته های شاهزاده رو، البته من خودم از سال 1980 سامتن در خدمت ایشون هستم و سعی کردم همیشه خواسته های ایشون عنوان بکنم و این برنامه هم هیچ چیزی به جز اون نخواهد بود. این یک برنامه هست متعلق به تمام میلیون، از چپ تا راست، که به این چند تا اصل قبول دارن. اون چند تا اصلی که شاهزاده فرمودن به اضافه پرچم شیر خورشید و قبول شاهزاده رضا پهلوی برای دوران گذار تا روز انتخابات آزاد. برای این تظاهرات ما جلوی کاخ سفید استیج خیلی بزرگی رو داریم فراهم کردیم. اسکرین خواهیم داشت. مهمونایی که احیانا نتونن بیان از خارج از کشور یا از سناتوری کسی نتونه بیاد، به وسیله اسکرین اونجا پخش خواهد شد. سکیوریتی بسیار زیادی خواهیم داشت. الان در حدود 50 خوده والنتیر داریم که اینو داریم سعی میکنیم به حدود 100 نفر برسونیم. تمام والنتیرها پیراهن سفید تنشون خواهد داشت و پیراهنشون شیر خورشید در قسمت قلب هست و پشت لباسشون هم که نوشته DC Protest for ایران. اتوبوس‌های محلی از بالتیمور، مریلند، ویرجینیا خواهیم داشت. اشخاصی که فعال هستند در نیویورک و آتلانتا، فلوریدا، کالیفرنیا و کانادا، اینها خودشون دارن ترتیب این کار رو میدن، اتوبوسایی رو فراهم میکنن که بتونن دوستان بیارن به اینجا. هتل هایی در نظر گرفتیم که البته هتل ها همه الان پر شده. سجشنی که میتونن و علاقمندانی که میخوان تشریف بیارن الان و هتل ما که پر شده، اگر از فرودگاه نشنال ایرپورت، ریگن نشنال ایرپورت میان، در کریستال سیتی هنوز هتل‌های با قیمت مناسب میتونن پیدا کنن، حدود 170 خورده. اگر میخوان در واشنگتن نزدیک محل ما باشن که تظاهرات هستش، اونجا یه مقدار گرونتر، حدود $220 میتونن پیدا بکنن.
حتی صحبت از این شد که اگر دوستان بتونن تعدادشون خیلی زیاد باشه از جای دیگه، چون کالیفرنیا یه مقدار صحبت شده بود که شاید تعداد زیادی بخوام بیان، ما حتی میتونستیم برای اونها چارتر کنیم، هواپیما چارتر کنیم با قیمت‌های مناسب‌تر، که البته هنوز به اون مرحله نرسیدیم. دیگه چی میتونم بگم راجع به تظاهرات همونجوری که خدمتتون عرض کردم متعلق به همه هستش. هر کسی که با اون چند تا اصلی که ما خدمتتون عرض کردیم و ما کسایی هم که اون چند تا اصل قبول ندارن اصلا ما کاری باشون نداریم. ما فکر میکنیم به این مرحله رسیدیم که دیگه ما تا مثلا 2 سال پیش حتی از این لغت مرگ نمی آوردیم، ولی از داخل کشور وقتی که میبینیم اینجوری با جوانای ما برخورد میکنن و دیگه میگیم مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر خامنه ای، موقعش رسیده که بگیم زنده باد کی، و اون شخص هم هیچکی نیست به غیر از شاهزاده رضا پهلوی. اگه سوالی کاملا درسته. جناب فروزانفر، شما در وبسایتتون هم یه کاونتداونی گذاشتین که در واقع روز شماریه که تا روز برگزاری این مراسم هستش 19 روز دیگه، و اونطوری که خودتون هم اعلام کردین و اونطوری که خودتون هم گفتین بسیار استقبال شده از هتل‌هایی که گفتین. من داشتم نگاه می‌کردم تو اینستاگرامتون 3-4 تا هتل بود که همه کاملا پر شده بود، خودتون همونطوری که خودتون گفتین، و خودش خیلی خوبه. اما جناب آقای حسینی، من میخوام ازتون سوال بعدی رو بپرسم. میخوام ببینم که به نظر شما اهمیت پذیرش جایگاه شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر دوران انتقالی از طرف دولت آمریکا چقدر میتونه باشه و به چه صورت میتونه باشه با کاری که شما دارین انجام میدین؟ ببینید، اهمیت این موضوع فقط از طرف دولت آمریکا نیست که البته دولت آمریکا همه میدونیم مهمترین نقش رو در سیاست دنیای امروز داره بازی میکنه. تمام دولت‌های غربی هم همیشه سوالشون این بوده که این اپوزیسیون ایرانی آیا رهبری داره، آیا با هم متحد هستن، آیا سر یک نفر توافق دارن که ما بتونیم به عنوان نماینده این اپوزیسیون با اون شخص صحبت کنیم. و برای اینا خیلی مهمه که در فردای فروپاشی رژیم چی بر سر کشور بزرگی مثل ایران میاد. آیا میخواد سیل جدیدی از مهاجرا به سمت اروپا روانه بشه، یا اینکه نه، یک رهبری هست که اون جامعه اونو دوست دارن، اونو قبول دارن و حاضرن که زیر چتر رهبری اون دوران گذار رو سپری کنن بدون هیچ گونه هرج و مرج، بدون هیچ گونه درگیری، برسن به پای صندوق رای که اون صندوق رای همونطوری که شاهزاده فرمودن نوع حکومت آینده ایران رو تعیین خواهد کرد و این چیزیه که دنیای غرب منتظره که از ما ایرانیان بشنوه. بسیار عالی. و اما امیدوارم که همونطوری که خودتون هم گفتین اونطوری که باید و شاید ازش استقبال بشه و شده. و خیلی برای من جالب بود بدونم که اگر کسایی باشن که به صورت مستقل بیان جلو و به شما بگن که در شهرهای اروپایی و شهرهای دیگه هم حاضرن چنین گرد همایی‌هایی رو برگزار کنن. خب الان اسم کار شما DC Protest for ایران هستش. مثلا توی پاریس اگه کسی بیاد جلو و بگه که می‌خوایم این کار رو انجام بدم، پاریس پروتست فور ایران و حالا شهرهای دیگه، آیا این همکاری رو باشون میکنی؟ 100%. ببینید، الان که من و شما داریم با هم صحبت میکنیم این کار دیگه فقط مال دیسی پروتست نیست. 10 ایرانی از نقاط مختلف آمریکا، کانادا و اروپا دارن با ما همکاری میکنن، با ما تماس گرفتن. در وبسایت ما قسمتی هست که ما لیست این گروه ها رو اونجا آوردیم. بیش از 100 گروه تا الان حمایت کردن از این برنامه. با خیلی از این عزیزان ما داریم روزانه صحبت میکنیم، تبادل نظر و اطلاعات میکنیم و در کارگروه‌های مختلف دارن به ما کمک میکنن. خیلی از این تیزرها و فلایرهایی که در سوشیال مدیا و شبکه‌های اجتماعی ما میبینید، اینها رو همین عزیزان درست کردن برای ما فرستادن. و جالبه یه نکته‌ای هم اینجا من براتون بگم، دوستانی ما داریم که این عزیزان هم دارن برای ایران مبارزه میکنن در ژاپن. به ما پیام دادن که ما نمیتونیم خودمون از ژاپن به آمریکا برسونیم، ولی تو همون روز 13 آوریل ما میتونیم یه تجمع دیگه در ژاپن داشته باشیم، در توکیو، در حمایت از کاریش که شما دارین تو واشنگتن انجام میدید. یعنی تا این حد ایرانیان با هم دیگه متحد شدن، از ژاپن تا کالیفرنیا، حتی از استرالیا، اروپا، کانادا، همه الان دیگه با هم داریم یک دل و یک صدا میشیم و واقعا میدونیم که چی میخوایم، هدفمون چیه و رهبرمون کیه.
بسیار عالی، باعث افتخاره که شما به این صورت دارین تلاش میکنین برای رسوندن صدای ایرانیان به حال به دولت‌های اروپایی، دولت‌های آمریکا، دولت آمریکا و تمام مردم جهان. خیلی ازتون تشکر میکنم. وبسایت هم زیر تصویر هستش. دوستانی که میخوان شرکت بکنن، به هر حال احتیاج دارن که بدونن به چه صورت میتونن خودشون رو به شما برسونن، میتونن از طریق وبسایتی که زیر تصویر هست با شما در ارتباط باشن. میدونم که هم تلفن هستش اونجا برای شهرهای مختلفی که شما اتوبوس هماهنگ کردین که بیاد و در واقع بیار افراد رو به واشنگتن دی سی، میتونن که از طریق همین وبسایت با شما ارتباط داشته باشن. اگر صحبت دیگه ندارین ما با شما خداحافظی کنیم. خیلی ممنون از حمایتتون. بسیار عالی. سپاس از شما، سپاس از بینندگان شما. با امید پیروزی پاینده ایران. متشکرم. همینطوره. بسیار عالی. ممنون از جناب حسینی و فروزانفر. فقط من این رو هم بگم که دکتر شهرام ماکویی که هزینه برگزاری این گردهمایی رو تقبل کردن، 29 آوریل قراره که مهمان من و تو هاب باشن و با ما صحبت بکنن. 29 مارس، ببخشید من اینجا آوریل داشتم، عذرخواهی میکنم، شنبه همین هفته 29 مارس قراره که با ما صحبت بکنن. اما اینم از این. بریم سر قسمتی که شما منتظر بودی راجبش صحبت بکنی. این ناخونامو هی دارم میزنم به هم، یه دعوای چیزی اینجا بشه. ببین دیروز خبری اومد که مجلس قراره طرحی در دستور کارش قرار بده که عضو کمیسیون حقوقی و قضایی مجلس به اسم محمد حسین محمدی این اظهار نظر کرده که میخوان سقف مهریه عندالمطالبه رو که 110 تا سکه بوده بیارن به 14 تا سکه. خب که این خوبه که کسرا بذار حرفم تمام بشه بعد شروع. قضیه کلا مشکل بنیادیه، میدونی؟ خوب به نفع نکرده بود. من استا بخشید داشتی اوج میگرفتی. آره. برو بعد حالا ما آخه میدونی چی، مثلا بعدش مثلا اومده توضیح داده که حالا بقیه مهریه عبه نمیره و اینا، حالا مبلغ مهریه هر چقدر که باشه شما فقط میتونین 14 تاشو دریافت بکنید در همون مقطعی که هستی. بقیه مهریه رو حالا ان شاءالله هر وقت وضعشون خوب شده اینا با توجه به شرایط ایران بهتون پرداخت میکنن. و دلیلش هم این معرفی کردن، این گفتن که اینقدر شرایط اقتصادی توی ایران بده که دیگه ممکن نیست که مثلا کسی بتونه 110 تا سکه رو پرداخت کنه. انگار حالا ممکنه که یکی بتونه 14 تا سکه رو پرداخت کنه با این قیمت. حالا باز 14 تا منطقیه که بتونن پرداخت بکنن. مثلا 1 میلیارد خورده ای دیگه واقعا الان تو ایران اونقدر پولی نیست. اما بس به نظر من کلا مهریه، معقوله مهریه از بیخوبون خب یک مقداری حالا بستگی داره که چه جوری و به چه شکلی داره اجرا میشه، ولی یک مقداری کلا توهین به حساب میاد واسه یک خانم. چرا که داری اینطوری فکر می‌کنی؟ ببین من کلا اگه نظر منو بخوای الان، خب وقتی که ازدواج سنتی بود یک خانم فقط و فقط هیچ کاری بلد نبود انجام بده، توی خونه نشسته بود، من میتونستم بپذیرم اجازه نداشت بره از بیرون از خونه کار بکنه، کاری اصلا حرفه‌ای یاد بگیره که بعدم اگه حالا شوهرش هر اتفاقی افتاد واسه اون زندگی نمیتونست خودش رو جمع و جور بکنه. من اونو میپذیرم که باید یک پشتوانه‌ای داشته باشه که بعدن اگه هر اتفاقی افتاد مثلا اون زندگی نشد یه پشتوانه‌ای داشته باشه. اما بخوایم این شکلی هم بهش نگاه کنیم، الان اومدن در حق خانوما اجحاف کردن، به جای اینکه بیاد قوانین ازدواج رو کلا بشورن از اول بسازن، مثلا مثل اینجا زن و مرد با هم دیگه اگه نساختن در نهایت هر چیزی که با هم دیگه ساختن رو تقسیم میکنن میرن دنبال زندگیشون. توی اینجا هم با اینکه از اول این قانون مشکل داشته، همین الان هم چیزی که ورشن گذاشتن بازم به ضرر خانومه. نظر شما چیه آقای قیر؟ ببین من کلا حالا من قبل از برنامه بهتون گفتم عشق رو دفتری میکنن، میبرن دفترخونه بعد امضا بکنن، بعد حالا از قبل صحبت بکنن، حالا پسر عاشقه و اوضاعش خیلی خرابه. کلا با قرارداد ازدواج مخالفی؟ کلا با قرارداد ازدواج مخالفم. پسر از قبل فوق العاده عاشق، مجبوره که یه سری عددا رو قبول بکنه. حالا خانواده دختر خیلی فشار میارن که بعد اینطوری باشه و بعد بدی و پسر خواستی مثلا ولش کنی بری، فکر کردی الکیه. من کلا با این داستانش مشکل دارم. حالا ولی من به عنوان
یه مرد بخوام بیام با شما صحبت بکنم و بحث بکنم، تو باز بیشتر همسنگر من یا در کنار منی توی این موضوع نظر خط فکری، ولی ما دوتایی باید با تو الان بحث بکنیم سر این داستان که کاملا. نه، من با آرزو موافقم. موافقی؟ آره، ولی آخه یه جوری که تو ناراحتی می‌کردی که 110 تا رو دارن میکنن 14. آره تو این شرایط کنونی خب توهینه به آرزو هم همینو داره میگه. تو چه شرایط کنونی و کجا؟ تو باید نظر اقتصادی بدونی که خود اون مرد هم در کجا داره. نه، من دارم میگم مجلس بیاد بگه که من حق طلاق، حق فرزند، حق نمیدونم فلان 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 این قرارداد میام به زن میدم. مهریه اصلا قانون نیست. چرا دیگه؟ نه سنت مهریه قانونه. تو برای آره. یه طرفو میتونی بندازی زندان، چون قانونه. مثلا 600 سال پیش قانون بوده. ببین من 600 سال پیش قانون اسلامیه، این قانون شریعت، قانون ولی با قانون شریعت اسلامی هم باز یه چیزی سنی بود، سنتی بوده که اومده. ننوشته بودن که خانم‌ها باید زن زیاد حقوقی در قانون شریعت نداره. کلا زن به عنوان یک کسیه که نسل ادامه بده توی حالا دستگاه تولید مثل دیگه زنی که تولید مثل قراره بکنه دیگه لازم نیست بره کار کنه فلان کنه. شوهر باید هم مهریه هم نفقه هم، یعنی اونایی که توی سنت اسلامی اون شیری که مادر به فرزند میده رو حتی شوهر باید پرداخت کنه پولشو. این سنتیه که سنت اسلامیه. خب همینو من دارم میگم، توهین منو وا نکنم. من میخوام ذره شخصیت زن، یعنی که اصلا شما توی چیز ازدواج اسلامی میگی که من خودم رو در اختیار شما قرار میدم بابت این مبلغی که داری به من میدی. کامیونیتی دیدی که چی بوده؟ آره خیلی ها متاسفانه خیلی بحث پیچیده‌ایه و خب بعضیا میان خب مسلما توی هر قانونی که برابر و درست نباشه و دولت اونجور که باید و شاید اجراش نمیکنه، همیشه این درگیری‌ها پیش میاد. مثلا یه آقای کامنت گذاشته و آره جلوی کلاهبرداری زنا رو میگیره، بعد اون یکی زنه اومده نشون یه سری واقعا آخه با اون واقعا با این دید میرن. آره دیگه میگم هم به ضرر. خب میگم دیگه نباید همدیگه رو سرزنش کنی. قانون و قانونگذار باید سرزنش بشه. اونه که به یه مرد اجازه میده به زنه بگه طلاقت نمیدم تا موهات رنگ دندونات بشه، زنم میگه میندازمت زندان تا یعنی این دوتا رو میندازه به جون هم دیگه. اون قانونگذاره که بعد این موضوع رو از ریشه ما نمیگیم که یه مرد باید حتما این کارو بکنه. من میگم من وقتی نمیتونم حق خونه خودم رو، حق خروج از کشور ندارم، هیچ حقی ندارم، من چجوری میتونم از اینم بیام بگذرم؟ حالا یکم 1-2 دقیقه بیشتر نمونده که این بحث رو تموم بکنیم. یه چند تا چیز جالب من توی چت جی پی تی ازش پرسیدم که به اون بگه چه مهریه‌های عجیب و غریبی توی ایران ثبت شده. گفتم برای اینکه اعلام صلح هم با هم دیگه بکنیم، اینطوری نوشت که مهریه‌های عجیب و غریب برای به هدف شکستن کلیشه‌های سکه و پول توی یه سری از شهرها تو سال‌های مختلف ثبت شده. اولیش خیلی عجیبه. سال 92 توی یکی از شهرهای جنوبی ایران یک زوج جوان به ثبت رسوندن 500 تا مورچه با لباس محلی. یعنی مورچه ها لباس محلی پوشیده باشن؟ شاید چی اشتباه میکنه. نه واقعیه، سال 92 بوده. سال 86 همون سکه رو بگیری لباس مورچه درست بکن. سال 86 1 کیلو چای لاهیجان با روکش طلا. خب دیگه همون سکه رو بگیری. کارا چیه؟ بلیت سفر به ماه در سال 98 توی تهران ثبت شده. بعد من گفتم الان میگه مثلا 1000 تا شاخه گل باز منطقی تر. آره یه سکه نمیخوام بگیرم. خب به هر حال 1000 تا شاخه گل الان تو بخوای بگیری، هر شاخه گل 1 میلیون خورده ایه. باورت میشه؟ برای ولنتاین من در آورده بودم. لاک پشت با سرعت 100 کیلومتر بر ساعت. بعد پیدا بکنی همچین لاک پشت. سال 1400 ثبت شده توی یکی از شهرهای کوچیک فارس. دوست دارم عزیزانی که اینا رو پیشنهاد دادن و قبول کردن نزدیک ببینن. ثبت شده. و بله، حالا میگه دوست عزیزمون در گوش من میگه که علتش اینه که نتونن جدا بشن، ولی خب به هر حال اینا به نظر من نمادینه. اینا یه چیزای خنده‌داریه که تعریف خواهند کرد در آینده. برای من اون کسایی بر دلیل جدا نشدنشونه که دست و پای خودشون رو میزنن توی مهریه، بعد مثلا دستو بزنی پاتو بزنی که میخواد دختر من جدا بشی. اینا چیز سنتی که در قدیم بوده، الان نمیدونم. کسی که مهریه‌اش دست شماست کلا باش ازدواج نکنین. ببین کسی که مهریه‌اش دست توئه بعد میتونه بره دیه‌شو بگیره، ولی شما لاک پشت با سرعت 100 کیلومتر رو به هیچ شما نمیتونی پیدا کنید. به نظر من پس مجبورم پات بشینم.
اما بس رو ببندیم بریم سراغ مهمون بعدیمون. بله. و یک مهمونی که قراره یکم فاز برنامه رو شادتر از اینی که بود بکنه. بله. میخوایم با سحر عزیز صحبت بکنیم. سحر مقدس. کدومشون؟ آها. بله که یکی از خواننده‌های مورد علاقه خود منم هست و میخوایم ببینیم که کلا چیکار میکرده این مدت که ما نبودیم، یه حال احوالی باش بکنیم و آهنگ جدیدش هم بشنویم. داریم مهمون عزیزمون. داریمش معلومه. داره میگه داره میاد. سلام علیکم، حال شما؟ سلام علیکم، حال شما؟ سال نو مبارک باشه. سال نو شما مبارک باشه. خیلی خیلی خوشحالیم که شما رو داریم بعد از کلی مدت. شما رو میبینم. کی بشه بیا اینجا تو استودیو واسمون اجرا کنیم؟ هر وقت شما امر کنید. عزیزمی فعلا یکم جامون جمع و جوره ایشالا جامون درست دستمون تنگه. خیلی تنگ شده جدا از همه حرفا. وای دل ما هم همینطور، واقعا دلمون خیلی واسط تنگ شده و خیلی خوشحالم که امروز مهمونمونیم. خب بگو ببینم تو این مدت چی کارا کردی؟ ما نبودیم بهت خوش میگذشته؟ نه واقعا فکر کن نمیگذشته. از وقتی که شما خب این مشکلات پیش اومده واقعا هم من هم خیلی از دوستان و خیلی از مردم که ازم خبر میگیرن ناراحتنه، میگن سحر جون من و تو چه اتفاقی افتاد، باز میشه، ما چرا نداریم، نمیتونیم ببینیم. امروز با مامانم صحبت میکردم اتفاقا من گفت من نمیتونم من و تو رو بگیرم چیکار کنم. گفتم مامان نمیدونم تو ایران بگو مامان تماس بگیره ما بهش میگیم عزیزم کاری نداره. کمکش میکنی. خوبی دستش قربونت برم، خوشحالم میبینم. قربونت برم. فدایت. سحر جان من یکی از خب همدیگر ما نمیشناسیم، من فالوور شما طرفدار شما هستم. یه مدت پیش چند ماه پیش یه پستی توی صفحت گذاشتی در مورد سگ عزیزی که داشتی، اسمش هم توتو بود و متاسفانه توتو رو مجبور شدین که باش خدافظی بکنین. منم خودم یه سگ کوچولو دارم و میدونم که چقدر این لحظه میتونه برای شما سخت باشه و چقدر میتونه روی شما تاثیر داشته باشه. میخوام ازتون از این تجربه بپرسم، ببینم که بعد از توتو زندگی براتون مسلماً تغییر کرده، چجوریه؟ متاسفانه من 15 جنوری وقتی از مسافرت برگشتم مجبور شدم توتو رو بخوابونم و واقعا خیلی شوک بدی بهم وارد شد. من تمام پشت سرم موهام ریخت از شوک و استرسی که بهم وارد شد. خیلی زندگی سخته بدون حیوانی که از 2 ماهگی بزرگ کردم. 12 سال و 7 ماهش بود توتو وقتی که خوابوندمش با دستای خودم. من واقعا افسرده شدم. حالا شاید دوستان میگن تو میری مسافرت میخندی عکس میگیری، ولی خب اینا که نمایشه. واقعا درون من واقعا آخه مدلی هم که سحر توتو رو از دست دادی مدل خیلی درست و حسابی و قشنگی نبود. من پستاتو میخونم برات پیامم گذاشتم، ولی میدونم انقدر شرایط بدی داشتی ندیدی به خاطر اتفاقی که افتاد. توتو رو گوشه بوده بشه که یه نفر که ازش مراقبت بکنه، آدم جدیدی بوده و درست حسابی ازش مراقبت نکرده و باعث شده که خب توتو مریض بود، سنش بالا بود و باعث شده که مریضیش تشدید بشه و اون خودش یکم دردناکتر میکنه قضیه. توتو آسم داشت ولی خب اون پرستار متاسفانه باعث شد که ریه بچه من آب بیاره و دیگه کاری نمیشد کرد. عزیزم متاسف. خیلی خیلی متاسفم که میشنوم اینو الان. البته خب قبلا هم میدونستم، اتفاقا بهتم پیام دادم. مال تو هم نیده بود؟ نمیگم که یه موقع اینجا سوء تفاهم پیش نیاد. اما حالا از یکم بحث غم انگیز بگذریم، یه آهنگ خیلی شاد و مفرح جدیدن منتشر کردی. اول میخوام بریم یه تیکش رو ببینیم، بعد بیایم یکم راجبش صحبت کنیم با هم دیگه. باشه عزیزم. اگه من برم دیگه بر نمیگردم پیشه، میترسم یه روز نباشم و برات عادی شه. دلمو چی کارش کردی؟ همه روزای قشنگمون به پات خراب شد. دلی که عاشق تو بود سر زده آب شد. خونه خرابش کردی. از وقت بدم دلمو دادم به یکی که بد بود. نمیدونم چطور قلق دل سادم و بلد بود. من مثل یه پروانه میگشتم دور عشقم. نمیدونم چطور دلش اومد دلمو بلش. به مثل همیشه آدم دلش میخواد پاشه این وسط غیر بده. من میخوام بدونم که تو چجوری به سمت این شعرها و این آهنگایی میری که هیت میشن یه جورایی، چون کاری که میخونی اصولا شادن و تو ذهن میشینن و بعدش هم سبک خودشه، قشنگ سحره.
با خون و خونریزی. خونه کی رو میریزی؟ آهنگ شاد دوست ندارم. اصلا من فن آهنگ شاد نیستم. ولی خب شادا رو خیلی خوب اجرا می‌کنی، خیلی خوب می‌خونی. آره. دیگه مجبورم میکنن دیگه چون بیننده‌اش چون دیگه من آهنگش از 6 ماه سرش دعوا داشتم تا بخونم، ولی خب آهنگ خوبی از آب در اومد. آره. موفق بود خدا. دستشون درد نکنه هر کی شما رو مجبور میکنه. منیجرم. ولی خب چیزه آخه من آهنگای مثلا حالا آرومتر و ملایمتر سحرم خیلی دوست دارم. با اینا که به درد میخوره که بزنی و باش عشق حال کنی و مهمونی. شام رمانتیکش مثلا من یکی از آهنگایی که خیلی علاقه دارم بهش. من یادم خودم ایران بودم با این آهنگای حالا شاعرانه و عاشقانش واقعا عاشقی کردیم سحر رو. حالا بگو ببینم آلبوم جدید چی داری تو دست والت؟ چیزی داری؟ بچه‌ها من قصد دادن آلبوم ندارم. من همه رو میخوام تک آهنگ بدم کارا رو بیرون، چون بیشتر میتونم تمرکز کنم و بیشتر دیده میشه. وقتی آلبوم میدی بیرون یه ذره بعضی از آهنگا متاسفانه بهش کم لطفی میشه، اما وقتی تک ترک میدیم بیرون بیشتر روش تمرکز میکنیم، بهتر پخش میشه، بهتر شنیده میشه. من آهنگ خاطرات رو قبل از کریسمس، یعنی قبل از نیویر رفتم ترکیه ضبط کردم و یه ویدیو دیگه هم گرفتم، ضبط کردیم، کاراش انجام دادیم که دیگه افتاد پخشش به عید و قرار احتمالاً آهنگ بعدیمون هم 1 ماه دیگه پخش بشه. خیلی هم عالی. کنسرت چی تو دست و بالت داری؟ بعدش هم قبل اینکه کنسرتی که بیای ما نه کنسرتی که بری. میدونی تو چند ساله به من قول دادی که به من یه کنسرت لندن تو من باید بیام بشینم این روبرو. یادت میاد این قول دادی به من؟ فکر کنم 5 سال پیش بود. خیلی قول میدم. نگاه کن. پس تو جزو اون دوستا نیستی که بری بشینی، بقیه میرن بشینن. نه به خدا اصلا یه دفعه اتفاق میفته، ولی حتما اگر یه برنامه خیلی خوب که در شأن حضور شما باشه پیش بیاد حتما همه تون رو دعوت میکنم. ببینید امسال برنامه‌ها یه ذره خیلی قاطی شد، خیلی اتفاقای عجیبی افتاد توی برنامه‌ها، خیلی برنامه‌ها کنسل شد، تاریخاش جابجا شد. ولی خب من یه برنامه داشتم، هانوفر بود، 21 برنامه داشتم، خیلی برنامه خوبی بود. ایرانیای اونجا واقعا ساپورت کردن و منو رو سفید کردن. آره ایرانیای آلمان کلا خیلی باحالن. من بچه‌هایی که میبینم کنسرت میذارن و کنسرت گذارا رو باشون صحبت میکنم واقعا خوش انرژی ان. آره با لندن هم خیلی خوش انرژی ان، خیلی واقعا خیلی مهمون نوازن، خیلی حمایت میکنن خواننده ها رو. واقعا من تنها رفته بودم، یعنی با کسی کنارم نبود و فکر نمی‌کردم سالن بتونم بیشتر از 200-300 نفر پر کنم، ولی خب خدا رو شکر ما سولداد شدیم، 800 نفر سالن پر شد. خدا رو شکر واقعا حمایت می‌کنم. من واقعا فکر نمی‌کردم تو این شهر به اون کوچیکی بتونیم همچین ساپورتی داشته باشیم. خیلی هم عالی. سحر نازنین باهات خداحافظی می‌کنیم. سفره هفسین هم می‌بینم که پشت چیدی، باز هم بهت شادباش میگم. آره هممون مال هممون کوچولوئه. ببینیم ان حتما مراقب خودت باش و بچه مواظب خودتون باشید. مرسی قربون همگی. خداحافظ. خداحافظ. اما خودکارم افتاد. خودت نخورید. نه. اما بفرمایید شام امشب به ایستگاه آخرش میرسه. آخرین قسمت از آخرین گروه سری لس آنجلس امشب پخش میشه. یه بار دیگه جا داره یادآوری بکنم دوستانی که میخوان قسمت‌های قبلی رو ببینن، گروه‌های قبلی رو ببینن و کلاً بفرمایید شام رو میخوان ببینن، جوین بشن به یوتیوب من و تو و از این طریق میتونن تمام فصل‌ها رو بهش دسترسی داشته باشن و ببینن. اما این گروه خاصی که میخوایم الان با راجبش صحبت بکنیم و گروه خاصی که تبدیل شد به یکی از جنجالی ترین گروه ها، یک بخشش رو ما آماده کردیم. این بخش رو با هم دیگه ببینیم که یکم در واقع آتیشش رو ببریم بالا و بعد با مهمانی که میزبان امشب هست باهاش صحبت بکنیم. شم گرفت. ببینیم. ولی ایران اگه ببین شما جایی که داری زندگی میکنی قانون اون کشور میگه آقا شما باید مثلا اینو رعایت کنی، خب باید اونو رعایت کنی. من یه حرفی بزنم، اون که درسته،
ولی وقتی من نمیتونم مثلا توی کشور زندگی کنم قانونش رو زیر پا بذارم. آره اون که من اگه اون قانون غلط باشه مبدأ اون قانون رو بگو کجاست. باید با موافقت مردم اون قانون بیاد. درسته وقتی خب مردم زمان شاه هم موافق نبودن، شاه رو هم بیرون کردن. خب و الان هم موافق نیستن. خب چرا؟ شد. یعنی چی؟ مگه بچه بازیه؟ مگه خاله بازیه؟ اونجا بودی چی کار میکردی؟ من میرفتم زیر میز. من میرفتم روی میز گفتم چی میگی؟ ما مثل هم نیستیم. نه ولی واقعا این اختلاف نظرها توی یک صحنه‌ای که تو داری غذا میخوری داره ضبط میشه و ثبت میشه و اینو ریالیتی میکنه دیگه. صورت کامرون رو دیدی نمیدونست چی بگه. اگه تبلیغات دوستان داشته باشن دیده باشن من فکر کنم اینجا اون لحظه‌ای که پا میشه میگه زیپت. امشب میبینیم که این زیپیت برای چه داستانی بوده. بفرمایید می‌خواستی بگی؟ نه چیزی نمی‌خواستم. تو می‌خواستی بگی؟ من میتونم بگم تو رو خدا بگو. ولی آره چیزی که هستش اینه که خب ما همونطور که گفتم این گروه بفرمایید شام اینجا به پایان میرسه و خب من خودم به شخصه دارم براش تعیین میشه. هر هفته ما از شنبه تا سه شنبه مهمان‌هایی داشتیم که میزبان‌های هر شب بودن، از گروه اول گرفته که منصور و دوستان دیگه بودن تا همین امشب. یکم دلتنگی برامون داره ولی امید دارم که اگر ادامه پیدا بکنه مسیری که داریم پیش میریم بفرمایید شام رو به شهرهای دیگه، به کشورهای دیگه، کشورهایی که ایرانی‌های باحال داره توی کانادا میدونم که اونجا هم سلبریتی‌هایی هستن که میتونن شرکت بکنن و لذت بخش باشن ببرین. کلا بفرمایید شام یه حس نوستالژیک واسه من داره. حالا هر جایی که چون اون موقعی که ما ایران بودیم مخاطبش بودیم خب خیلی جدید بود. من یادم اون موقعی که ماهواره داشتیم من یه همچین چیزی توی شبکه‌های آلمانی میدیدم و هیچیشو نمیفهمیدم. فهمیدم مثلا 4 تا آدم میرن دنبال همدیگه اینا. ولی اولین باری که بفرمایید شام از من و تو پخش شد من یادمه خیلی خیلی سر و صدا کرد. بعد ما جالب بود ایرانیای خارج از ایران رو ببینیم. دقیقاً این که ایرانیای داخل تازه مثلا میشستن نگاه میکردن ببینن که ایرانیای خارج از کشور کیا هستن، چه جوری دارن زندگی میکنن، کالچر و فرهنگی که توشون تغییر کرده چیا هستش. این برای مردم خیلی جالبه. ادامه بدین من میخوام کامنت کامیونیتی رو بخونم. داشتم میگفتم خلاصه خیلی برای من که خودم اون موقع جز بیننده ها بودم خیلی جالب بود. و نکته بعدی این که ما مثلا کاری که انجام میدادن اطرافیان این بود که موقعی که بفرمایید شام شروع میشد همه جمع میشدن ببینن امشب مثلا چه خبره، کی غذاشو سوزونده، کی چیکار کرده. برای من این چیزی که همیشه تو ذهنمه این بود که میرفتن دم این مغازه‌های ترک که الان خودمون میبینیم میگم ما گوشتامون حلال از اینجا میخریم. بعد یعنی چی گوشتامون حلال از اینجا میخریم؟ بعضیاشون میگفتن آره به خاطر اینکه گوشت غیر حلال بو میده یه همچین چیزی. آره. آقای قیاسی شما خودتون شرکت کردین تو بفرمایید؟ من حالا از اوناست که اگه بگم که بهم پیشنهاد شد ولی هر دفعه یه اتفاقی افتاد طرفی که داره من امروز داشتم به آقای عباسی میگفتم یه دور دیگه ما باید با این بچه‌های نه من از اونیم که دیگه شرکت تو بودی نه؟ من گند زدم. یعنی ببین خیلی بهم خوش گذشت. اینا بگم توی پروداکشنش توی تیمی که بودیم خیلی بهمون خوش گذشت. ولی دوست دارم باشم ولی آشپزی نکنم. اگه همچین امکانه هست من آتیش بزنم. من خونه رو داشتم میبردم رو هوا و اینکه من سال اولی بود که اومده بودم اینجا، نه با مواد غذایی اینجا آشنا بودم نه اصلا هنوز وضعیت زندگی مشخص بود. اصلا چرا قبول کردی؟ دوست داشتم. تو گفتن میخوای بری؟ گفتم آره. ولی نه من دارم به این فکر اگه بخوام دوباره شرکت بکنم. ببین من اون سری نمیدونم چه فعل انفعالاتی تو مغزم رخ داده بود که حال کردم غذای هندی درست کنم که تا حالا درست نکردم. بعد میگم خب چرا این کاری کردی؟ یه غذایی که بلد بودی و درست میکردی. بعد یه اشتباه دیگه که کردم اینه که من خودم توی غذا رون مرغ رو دوست ندارم. من سینه مرغ رو دوست دارم. برای همه سینه درست. آره گفتم کیرون میخوره برای همه. برای من سینه درست کرده بودی امتیاز نمیگرفتی. من که برداشتم درس‌هایی که از سری قبل گرفتم. من برشم چیز کردم واسه پیش غذا دلمه درست کردم. نمیدونم چرا خودش برای ما که فقط بلدی بندری درست کنی. ببین آشپزی منو تو نخوردی. تو قسمتت نشد آشپزی منو بخوری. بله. تو رو
عزیزم از خودت سوال کن چرا دوستت تا حالا دستپخت تو رو نخورده؟ به خاطر اینکه چی میگن قسمتت نشده. آها، دعوت نکردی یا نخواستی، اینا جزوش نیست. چرا من تا حالا دستپخت تو رو نخوردم؟ تو چرا خیلی هفته پیش بعد لوبیا پلو دستپخت نخوردی. شما دستپخت همدیگه رو می‌خوایم بخورید. سحر گفته که منم مثل تو توی کامیونیتی دارم میخونم، آشپزی دوست ندارم. اینجا چقدر باحال، من کم میام زیر کامیونیتی، چه کامنتایی میدن، چه صحبتایی میکنن. آخه ما داریم صحبت میکنیم که مهمون برنامه برسه، به من گفتن رسید، من خیالم راحت شد، باز گفتن نه هنوز آماده نیستش. بسیار عالی، تا دوربین دوست صحبت بکنیم. خب داشتی میگفتی چرا دستپخت اینو نخوردی؟ به خاطر اینکه دوست مهمون اومد به من تو آنتن زنده گفت دیگه نمیتونی جوابشو بدی، چون بعد با مهمون 2 دقیقه از مدار خارج شد برنامه. آرزو نمیتونی جوابشو بدی، مهمونت اومده. ای بابا صحبت کن با مهمونت. مهمون من. سلام آقای بشارتی، سمت امید. احوال شما؟ خیلی خوش اومدین به برنامه ما. سلام، روز زیبای شما بخیر. البته فکر کنم اونجا شب دیگه. شب بله. آقای بشارتی، من امروز داشتم برنامه دیشب رو میدیدم و دیدم که شما به میزبان دیشب 2 دادین. چرا؟ اوکی، اول اجازه بدین من یه تشکر بلند بالا از تمام دستاندرکاران این برنامه در تلویزیون من و تو بکنم که باعث شد یه همچین برنامه بسیار بسیار جالب که هموطنامون رو به قول معروف یه ذره مشغول کرد توی این شرایط بحرانی بعدی که در ایران و جاهای دیگه هست. من 2 دادم. خب فرض کنین شما سر جلسه امتحان نشستین، درس و بلد نیستین، یعنی هیچ چیزیشو بلد نیستین. آیا شما میایین مثلا وقتی همه اون امتحان رو غلط نوشته اون شاگرد، آیا میایین بهش 5 میدین، 6 میدین، 10 میدین، قبولش میکنین؟ با ارفاق 5 میدادین. بابا شما از استادایی که میندازین. بابا مهمونی امتحان. آخه اشکال بزرگ اینه که شما هیچ کدوم اونجا نبودین. ببینید وقتی روی میزی که من به عنوان مهمون اومدم اونجا، با اون حداقل امکاناتی که اون نازنین دوست عزیز من مهدی جان داشت، من فکر میکردم باید از همون حداقلش استفاده کنه. چون اینو من خدمت همه بینندگان عزیزتون بگم، تلویزیون من و تو مخارج این مهمونی رو برای تک تک ما پی کرده. پس دلیل نداشت من نرم فرض کنین یک کلینکس $1 رو نخرم بیارم روی میز بذارم. شما فرض کنین شما میتونین من بیام خونتون با پارچ آب بیارین برای من بذارین یا با آفتابه بیارین بذارین. آقا یعنی اصلا قابل قبول، قابل مقایسه نیست. خب دیگه این به شرایط افرادم خب به هر حال بستگی داره. شاید اگه خونه منم میومدی منم شاید نزدیک بودم به همین، ولی خب تو هم 2 میخوای ها؟ مجبورم 2 رو قبول کنم اونجوری که آخه به شرایطی دارم دیگه. شرایطش هم ما نبودیم، نمیدونیم. ولی حالا کلا تجربه کلی شما از بفرمایین شام چی بوده؟ یا مثل ما دوباره شرکت میکنین یا نمیکنین؟ یا اینکه کافی بود؟ نه، عرضم به خدمت شما که خب همونطور که میدونین کسی که میاد تو مدیا باید پیه اینو به تنش بماله که مثل امریکا شما فکر کنین اینجا 49 نفر مثلا از 100 نفر مخالف رئیس جمهورن، 51 نفر موافقن، ولی اینا همه با هم دارن زندگی میکنن اینجا. داستان من و تو هم همینطوری بود، یعنی دوستان زیادی اومده بودن با دلسوزی، آه و اشک و ناله که آقا چرا 2 دادی، این جوان فلان. خب درسته، ولی خب امتحانش خوب پس نداد دیگه، یعنی این طبیعیه و اینا. بسیارم من احترام براش قائلم، بسیارم دوستش می‌دارم، ولی من دیدم زحماتی که داشت می‌کشید زحمتی نبود که بیشتر از 2 بشه بهش داد. دیگه بالاخره زندگی سخته و بعضی وقتا آدم باید با واقعیت‌ها روبرو بشه. حالا از راست میگین. من مطمئنم دفعه بعد مهدی جان اگر شرکت کنه حتما 5 و 6 رو میگیره و دفعه بعدش دیگه 10 خواهد گرفت. خب بریم حالا راجبه بخوایم اگه درباره مهمونا صحبت بکنین، اینکه حالا هوا چطوری بود، گروهتون چطوری بود، دوست داشتین اگه قرار بود گروهتون عوض بکنین با کیا دوست داشتین باشین؟ راستش بخوایم برای من فرقی نمی‌کرد. اتفاقا من خوشحال بودم که با 3 نفر جدید آشنا شدم، چون
با هیچ کدومشون آشنا نبودم از قبل و با تک تکشون آشنا شدم. شخصیت‌های مختلف، تک تکشون هم خوب بودن، بسیار مهربون، بسیار مهمان نواز و منم سعی خودمو کردم که تا اونجایی که میشه بتونم از احترام این بچه‌ها بر بیام و واقعا براشون کاری بکنم که شایسته شونه. بله حتما بریم سر آشپزی خودتون امشب. شما کلا آشپزی میکنین یا نه مثل بقیه مثلا براتون جدید بود؟ آره راستش رو بخواین من تا حالا آشپزی نکرده بودم و توی این گروه 2 تا ابر آشپز اونتون بودن. آره واقعا. آره اینا ابر آشپز بودن که خیلی هم به اصطلاح به خودشون متکی. البته کامران که میدونم آشپز بسیار بسیار خوبیه، یا یاسر هم همینطور. بالاخره من وسط اینا افتاده بودم برای دفعه اول، ولی از به عشق این که من بتونم اون پذیرایی که اونا از من کردن منم عین همونو بتونم جوابشون رو بدم، سعی خودمو کردم دیگه. و راضی هستین؟ من حتما. خب پس امشب میتونیم بعد از من و توها به فرمای شام شروع میشه و عزیزانی که میخوان به فرمای شما ببینن میتونن جوین بشن ببینن. و اگه بخواین از حالا از شما بپرسم که یه خاطره از شب میزبانی شما برای ما تعریف کنین، اون خاطره چیه؟ اون خاطره این بودش که میدونین که باید یک بحثی رو ما پیش میکشیدیم که این بحث برگشت دوباره به اون کامنت هایی که دوستانی که کم لطفی میکنن میان هر موردی که توی من و تو هست یا جاهایی که به اصطلاح زیاد بیننده داره میان کامنت هایی رو میذارن که نشون میده دقیقاً که اینا واقعا توی باغ نیستن، یعنی اصلا نمیدونن موضوع چیه، فقط برای اینکه بیان یه کامنتی بذارن میان میذارن و توهین‌آمیز. که من میخواستم اون بحث رو شروع کنم که هموطنای عزیز ما ایرانیای نازنینمون هیچ وقت این کارا رو نمیکنن. من مطمئن بودم یک عده‌ای رخنه کردن و از این کارا میکنن، اسمشون رو میخوایم سایبری بذاریم یا هر چیزی، و از این میخواستم گله کنم که فکر نمیکنم به مزاج بعضیا خوش بیاد. برای همین نصف کار این بحث ادامه پیدا نکرد. حالا برنامه رو شما میبینیم. البته سایبریایی که میگین یه سری سایبری ارتش مجازی هن، یه سری هم برهاش یه سری شیطنت هم خیلی از افراد میکنن حالا توی دنیای مجازی که میخوان مثلا شیطنت بکنن و تبدیل میشن به سایبری. دقیقاً کسی بعضی وقتا خیلی چون میبینه خب من که کسی نمیشناسه چهره‌م هم نمیبینه پس بذار هر چی دلم میخواد از هر جا که عصبانی ام بیارم این حتی شده که پیج فیک هم درست میکنن. ولی به هر حال جناب بشارتی خیلی خوشحال شدیم که شما در بفرمایید شام حضور داشتین. حسن ختام برنامه لس آنجلسی بفرمایید شام هم میزبانی شماست که امشب من یک بار دیگه یادآوری بکنم که بیننده هایی که میخوان برنامه امشب رو ببینن یا برنامه های دیگه از بفرمایید شام رو ببینن حتما به یوتیوب ما سر بزنن، جوین بکنن و بتونن به همه این برنامه ها دسترسی داشته باشن. مرسی از شما که امشب همراه ما بودیم. من بگم که امید هم بهتون سلام میرسونه و من گفتش که حتما بگم که به جناب بشارتی سلام برسون. عرض ادب منم خدمتتون برسونین و تشکر از وقت و زمانتون. ممنون از شما. خدا نگهدار. خدا نگهدار. اما اینم از این برنامه امشب هم در همین نقطه‌ای که الان حضور داریم، نه یه نقطه دیگه یا نه همین نقطه. کدوم نقطهش کجاست؟ نه من نمیبینم. اشکال نداره. من فقط بدونم که ما استراحت میکنیم یا نه. اگه استراحت نمیکنیم بریم به هاب کنار دستیمون با امید و علی حمید. و مرسی از شما که امروز در کنار ما بودید. مرسی از شما که امروز در مجبور حالا نمیخوادم اصلا نباید جواب منو بدی، اشکال نداره. کجا میشه؟ مرسی ازتون. فعلا خدافظ و این گویای میدان به دست امید خلیلی. خیلی سپاسگزارم ازتون رفقا. خیلی خوشحالم که تونستم برگردم در خدمتتون. با صدای کمی گرفته، قسمتی ابری همراه با مه رقیق صبحگاهی و وزش باد در خدمتتون هستم تا ببینیم چی میشه. خیلی خوش اومدید. قربونت. در این چند روز نبودم راحت بودی علی آقا دستم. اصلا یک بغضی منو گرفته بود در تمام این روز، باور کن. دم شما گرم. علی آقای دوست داشتنی، آقا که نمیشه بهش گفت. اردوغان یه سری حرفا زده. اومده یه توییتی کرده و ببخشید سخنرانی کرده. تو سخنرانیش برگشته گفته
تبریز هم جزو جغرافیای معنوی ترکیه، اونم از غزه تا فلان، چرت و پرتایی که میگن و میخوام بگن، سالیان سال، صده هاست کشورهای تازه تأسیس و شوربختانه همسایگان ما سوء نیت دارن به تمامیت ارضی ما. علی آقا بله. در این باره با هم دیگه گفتگویی داشته باشیم، نظر شما در این باره بشنوم، شما رو تماس برنامه رو اعلام کنم، رفقامونم بیان روی خط نظر بچه‌ها رو بپرسیم. ببین قبل از هر چیز حالا اردوغان شکرخوری کرده به قول معروف. بله. و بار اولش نیست، چندین باره. فقط هم اردوغان نیست، توی باکو، جمهوری باکو هم دیدیم که بعضی از افراد و حتی مقامات سیاسی بعضی وقتا از این حرفا میزنند و فقط هم اونها نیستند، چه میدونم چهره های سیاستمدارانی هستند در کشورهای دیگه منطقه، فقط هم ترکیه و جمهوری باکو نیستند که این حرفها میزنند. همه اینا ولی در نهایت نشأت گرفته از یک معضله، یک مشکله و اونم اینکه متولی مسائل ملی نداریم. نبوده یک حکومت ملی و میهنی. اگر یک دولت ملی بود هیچ کدوم از این اوباش جرئت نمی‌کردن از این صحبت‌ها درباره ایران بکنن. اگه در زمان پادشاهی شاهنشاه آریامهر از این غلط‌ها می‌کرد کسی؟ ببین عراق اومد یه زبون درازی بکنه، ابن سینا رو انداختیم توی شط و خودشون زدن به خواب. و به هر حال اون چیزی که ایران می‌خواست، حقوق حقه خودش رو توی اروند رو بله. و اونجا تونست به دست بیاره. فقط هم اون نبود، من میگم حتی هم مسائل اینجوری کوچکتر که یه اظهار نظر میکنم، مثلا توی کشورهای عربی حوزه خلیج فارس 6 تا کشور تصمیم گرفتن یه هواپیمایی مشترک را بندازن، هیچی نداشتن که بله. 2-3 تا فرودگاه داشتند در اوایل دهه 50 شمسی که تصاویرش هم هست، تصاویرش به چه شکل و شمایلی داره میشه. بله. و اون موقع اینا می‌خواستن یه هواپیمایی مشترک را بندازن، کویت و نمیدونم این امارات‌های تازه متحد شده به اسم امارات متحده عربی و عربستان و اینا که الان عضو کشورهای حوزه شورای همکاری خلیج فارس اسمشونه و اسم این هواپیماییشون رو گذاشتن خلیج به جای اینکه بذارن خلیج فارس. همون موقع سفرای ایران از همه این کشورها فراخوانده شدند، اعتراض شدید و اونها در واقع تغییر دادن این کار رو و عقب نشینی کردن. بله. منظورم اینه که وقتی مملکت متولی داره و یک دولت ملی سر کاره، دیگه کشورهایی مثل ترکیه و اردوغانی که خودش الان داره سرکوب میکنه مردم ترکیه رو، مخالفش رو انداخته زندان چون ممکنه توی 2028 مثلا 3 سال دیگه رقیبش باشه تو انتخابات و رأی بیاره و یه همچین انسانی میاد در واقع درباره اونم درباره کجا، درباره تبریز همچین ادعایی میکنه. خب توی تبریز ایرانی‌ها در حافظه تاریخیشون فراموش نمیکنن این ترکان عثمانی بزرگترین جنایت‌ها رو توی تبریز کردن و توی همین تبریز بود که خود تبریزی‌ها در درجه اول و ملت ایران اینها رو تونستن در دوره صفوی شکست بدن و بیرون بندازن. نامه معروف شاه طهماسپ صفوی به سلطان سلیم عثمانی هست که اون شعر رو خونده که بردر تزویرها رو یک چیزی داره که من نمیتونم بخونمش ولی دوستان میتونن برن در اینترنت سرچ کنن، شعری که شاه طهماسپ. بذار ببینم چی داره، شاید من بتونم بخونم، شما ادامه بده. آره من نمیتونم ولی خب به هر حال و اینکه چطور در تبریز این عثمانی ها شکست خوردند و تحقیر شدند. حالا این ادعا رو میکنه. قبلش هم آخه ماجرا اینه که جمهوری اسلامی الان یه فردی اومده سر کار که خودش اصلا تمایلات قومگرایانه و قبیله گرایانه داره، پزشکیان. بله. و توی این روزهای اخیر دیدیم که در ارومیه چه اتفاقی افتاد. شعر رو اگه میخواید من اینجا دارم. اگر کعبه خواهی برو سوی مکه. نه خیر اینه. اگه میخوای برای دوست. اولی آمد رومی در واقع به عثمانی ها از رومی آمد به در تبریز و برخورد بر خود رو رفت. بله خلاصه قضای حاجت کردن به خودشون. آره گفته در شعر. آره ولی نمیتونن در واقع منظورم اینه که خودشون ترسیدن. بله و در واقع نمیتونی بخونی. حالا همه این حرفا رو زدیم. مشکل اصلی ما در واقع نظام جمهوری اسلامیه که ایران رو توی این وضعیت انداخته که یکی مثل اردوغان یا اون وزیر خارجه اسرائیل چند روز پیش مثلا پیام داده بود که جفنگیاتی گفت که حالا بعداً پشیمان خواهد شد. همه اینها اگر دولت ایران یک دولت ملی بود
مطمئن باش تمام اینها همچین جرأتی نداشتن. علی آقا اینی که داری میگی، من با کامبیز آتابای عزیز دوست داشتنی داشتم صحبت میکردم. آقای آتابای، از همینجا درود ویژه خدمتشون عرض میکنم. این مرد نازنین و شریف با اینکه 45 سال خونه نشین شده هنوز پیروزترین رئیس فدراسیون تاریخ فوتبال ایرانه. میگفتش ما یه نشستی داشتیم رفتیم کشور کویت، اونجا در اتاقی که قرار بود جلسه‌مون رو داشته باشیم دیدیم نقشه هایی به دیواره که روش نوشته خلیج عربی. میگه خیلی بهمون برخورد. جلسه رو ترک کردیم. اومدیم بیرون از اونجا، از بیرون اون اتاق زنگ زدیم به سفارت ایران، گفتیم یه همچین صحنه‌ای شده و ما راضی نیستیم و می‌خوایم ترک کنیم جلسه رو. میگه سفارت ایران به ما تبریک گفت، حمایت کرد ما رو، گفت شما برید سمت هتل، چمدوناتون رو جمع کنید، ما براتون پرواز آماده می‌کنیم. میگه ما رسیدیم دم هتل، تمام مقامات فدراسیون فوتبال کویت و اینا همه اومدن که آقا نه اشتباه شد و معذرت می‌خوایم و بیایید و فلان. میگه برگردن تو جلسه اون نقشه رو دیوار ورشته بودن، خلیج فارس نزده بودن ولی خلیج عربی هم دیگه رو دیوار نبود. خود آقای آتابایی میگه من این قدرت رو از حکومتم میگرفتم، از دولتم میگرفتم. دولت بود که مقتدر بود به من اجازه همچین مانوری رو میداد، وگرنه من کی بودم؟ یه کامبیز آتابایی بیش نبودم. اینی که شما داریم میگی در تایید حرف شما، از این سوژه ها زیاد بوده که با وجود یه دولت ملی میهنی و مقتدر سر جاشون نشونده شدن، نون و ماستشون رو خوردن، حرف زیادی هم نزدن. اما وقتی یه حکومت ایدئولوژیک میاد سر کار که اصلا کاری به میهن، ملت و تمامیت ارضیمون نداره، فقط دنبال تفکرات خودشه، اینم میشه نتیجهش. و جز مصیبت برای کشورمون چی آورده این دولت نکبت اسلامی؟ تو حساب کن دیگه، ما رو، ایران رو منزوی کرده در کل منطقه. کشورهایی که به قول تو جعلی ان، تازه سازن، تازه اصلا کشوری که 30 سال ساخته شده. بین پادشاهی امپراتوری ساسانیان و روم شرقی بیزانس جنگ بود که ما میگفتیم براماس، اونا میگفتن براماس. اصلا ترکیه کجا بودید شما؟ آره. و از دل به هر حال باقی مونده اون عثمانی در اومدن. بله. اردوغان الان خودش رو یک سلطان عثمانی میبینه دیگه و این زیاده خواهی هایی که میکنه بار اولش هم نیست، چندین بار قبلتر هم این کار رو کرده بود. یا جمهوری باکو، آخه مثلا ببین کشوری که اسمش هم دزدیه، بله. اسمش هم مال خودش نیست و جمهوری اسلامی کوتاهی کرد به خاطر اینکه اصلا مسئله ایران براش مهم نیست. برای جمهوری اسلامی توی مسائل اتمی ببین چه بلایی سر ایران آورده، توی مسائل اقتصادی پاسپورت ایرانی رو ببین. همه اینها باعث شده ایران در یک وضعیت ژئوسیاسی خیلی خطرناکی قرار بگیره، ضعیفه. و فقط هم جمهوری اسلامی نیست، جمهوری اسلامی به هر حال یه حکومت نکبتیه که میره، به هر حال مردم ایران این رو میندازن، ولی تبعات این حضور 46 ساله‌اش برای سالها دامنگیر ما ایرانی هاست و کشورمون هست. الان ببین یه آدم‌های تجزیه طلب‌های قزمیتی که جرأت نداشتن خودشون رو نشون بدن، الان علنا توی رسانه‌های دولت‌های خارجی، مثلا رسانه عربستان سعودی، سابقا شاید عربستان سعودی، میان رسما از تجزیه طلبی و اینا حرف میزنن. هیچ کی اصلا نه کسی بهش رو میگه آقا تو چرا این حرفو زدی، هیچ محاسبه‌ای نیست. اینو جمهوری اسلامی این فضا رو فراهم کرده که اینها بتونن این کارا رو بکنن. یا حتی رسانه مثلا چه میدونم BBC توی اینجا، بله. یهو میبینین که آدم‌های اونجا هستن و میان اظهار نظر میکنن که علیه منافع ملی ایرانن، علیه جمهوری اسلامی نیستن. و همه اینا نتیجه حکمرانی یه حکومت دینی در ایرانه، حکومتی که از دل نکبت 57 اومد بیرون. و الان من دیدم بعضیا که مثلا چه می‌دونم زندانی سیاسی و اینا هم هستن، آره 57 رو درست نقد کنید، فریب رسانه‌های درست نقد کنید. آره و نه تازه بفهمید که چرا 57 اتفاق افتاد، فریب رسانه‌های متعصب و روایت‌هاشون رو نخورید. خب ما رو میگه دیگه. ما متعصبیم، بله، ما رو خاکمون، رو سامان پادشاهی متعصبیم. ما رو سخنتون با ماست، ما متعصبیم. بله. و میخوای تلفن بگیر پس علی آقا قطعا این کارو میکنیم، تماسای رفقامون رو خواهیم داشت. من شماره تماس رو بخونم، اونی که زیرنویس شده بر رفقا 2044 1225 58 84 90 شماره تماسی که میتونید زنگ بزنید، رو خط برنامه بیایید. تماسامون هم وصله. فقط من به بچهای کامیونیتی بگم، کسایی که اینجا هستن، رفقای گلم، به همشون درود ویژه میفرستم. توی بحث ما شرکت کنید، نظراتتون رو بنویسید و دوستایی که اینجا یک سری قلبای انقدر کپی پیست میکنن پشت هم دیگه، این نظم گفتگو و چت رو به هم میریزید. من تایم اوتتون میکنم.
از قبلم اخطار دادم دیگه، نکنید. بذار اینجا این چته تمیز بیاد جلو بشه خوند، ببینیم بچه‌ها چی میگن، شلوغش نکنید اونجا رو. بریم سراغ تماس‌های تلفنیمون. آریامهر بهمون زنگ زد از تهران. یه نکته داشتم یادم بنده بعداً بهت بگم علی آقا. آریامهر درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود من بر تمام شما هموطنان و همکاران من و تو. درود به شما رفیق. من خیلی حرفا دارم که به تک تک شماها بزنم و تمام مردم ایران و یه مقدار آدم متعصبی هستم، ولی دوست دارم آدم ها عاقلانه با هر کسی رفتار بکنن که لیاقتش رو دارن. خواهش میکنم. من عاشق پهلوی هستم، عاشق تمام تک تک مردم ایران هستم، عاشق سرزمینم هستم، عاشق تمام تک تک آدم هایی که توی ایران دارن با تلاش و سختی ها زندگی میکنن و اینکه تمام شماهایی که از ایران رفتید و با سختی ها دارین زندگی میکنید، دوست دارین توی هموطن در ایران باشید، با هموطناتون زندگی بکنید. متاسفانه از ایران فراری شدید. ما از مقصر تمام این همه مشکلات ما ایرانی ها فقط جمهوری اسلامیه و متاسفانه ما ندونسته، بزرگترهامون ندونسته این جمهوری اسلامی به قدرت نشوندن و الان باید یه مقدار باهوش رفتار بکنیم و هر عکس العمل رو بتونیم عاقلانه باش برخورد بکنیم. اینی که الان ایرانی ها از همدیگه طرز فکر خیلی خیلی مناسبی ندارن، از همدیگه دور هستن، ذهنشون. چجوری دور هستیم از هم؟ آریامهر میتونی برامون یه مثال بیاری لطفاً؟ یعنی که کسی بین ما تفرقه ایجاد میکنه، ما ندونسته باهاش همفکری میکنیم و اعتقادات خودمون رو مثلا باهاش قاطی میکنیم، یعنی متوجه نمیشیم که طرف مقابلمون جمهوری اسلامی هست، نمیدونه ما با هم هستیم ولی حرف همدیگه رو نمیفهمیم و این یه خورده سخته واسه من که ماها با تفرقه‌ای که بینمون میفته جمهوری اسلامی که فقط به هدفهاش میرسه و این نشون میده که ما عاقلانه رفتار نکردیم. بله. و اگر میون ما کسی میتونه تفرقه بندازه، آریامهر عزیز دوست داشتنی، از ضعف و ناآگاهی ما داره بهره میبره. ما اگر قوی باشیم، ما اگر اجازه ندیم به یه سری مسائل تن ندیم، وارد یه سری بحث ها نشیم، این اتفاق هم نمیفته. محمد به همون زنگ زده از یوکی نوشته، حالا کجاشو نمیدونم. محمد درود بر تو، رو خط برنامه هستی. آقا حال شما خوبه؟ امید هستم. بالاخره شما رو بله آقا، ما خوشحالیم که شما رو بالاخره ما دیدیم. بالاخره شما تشریف نداشتید. این مدت بود از علی آقا، از قیافه علی آقا معلوم بود. علی آقا ارادت من مخلصیم. از هر چیز نوروز رو به شما ساعت باش میگم. بعد در مورد همین اردوغان و امثال اردوغان، همونجوری که شما خودتون همین الان هم گفتید، خب به درستی گفتید علی آقا خیلی بهتر میتونه تصفیه کنه ما رو. خب آدمایی مثل اردوغان خب خیلی چیزا گفتن، ولی خب ما متاسفانه یه حکومت ملی خب تو سرزمینمون در حال حاضر نداریم، ولی خب بالاخره حرف و فکر نکنم به قول معروف گوش میکنین راه به جایی بخوام ببرن. و خیلی حرفای دیگه هم زد. من یادم اگر اشتباه نکنم شاید علی آقا بهتر بدونه، نمیدونم صدام زمانی که کویت رو گرفته بود میگفت که نفت عربه، زمانی که به کویت حمله کرده بود. خب سرنوشت صدام بود یا سرنوشت قذافی بود. خب امثال اردوغان هم خب بالاخره خب خیلی حرفا میزنن، ولی با بودن یه حکومت ملی مطمئنیم که تمام این مشکلات حل خواهد شد. و اون حکومت ملی چطور باید بیاد روی کار؟ محمد عزیز، با وجود حکومت ملی میهنی ما میدونیم خیلی هم مشکلات اون حل میشه، ولی چه جوری میتونیم حکومت ملی میهنی رو مستقر کنیم بیاد سر کار؟ خب همونجوری که شاهزاده فرمودن، خب خیلی عوامل بستگی داره به روی کار اومدن حکومت ملی. در وهله اول همون که خب خوشحالیم از اینکه شاهزاده این قدم اول رو برداشت. اول ما به این نژاد نیاز داشتیم که شخصی مثل شاهزاده پا پیش بذاره و این اولین گام بود به نظر من. به عوامل زیادی بستگی داره. بله. به مردم خود ایران بستگی داره که امیدوارم اونجوری هم که من در طی این سالها اینم میخواستم بگم تا یادم نرفته، بهترین هدیه‌ای که در طی این سالها تونستم از ملت ایران بگیرم، خود شما هم دیدید، این شعارهای رو روی تخت جمشید میدادن تو آبادیه
ما هم. این یکی از به نظر من این گام بزرگی بود به نظر من آقا امید که مردم تو این جور شرایط میتونن همدیگر رو پیدا کنن. مردم تازه به خودشون اومدن، به یک بیداری ملی داریم میرسیم. بسیار بسیار گوش میکنید، مفید بود. از علی آقا هم بسیار بسیار در این زمینه سپاسگزارم. علی آقا که عزیز برای شما و شبکتون. آره برای شما و شبکتون آرزوی بهترینا دارم. امیدوارم که همیشه سایه‌تون باشه بالا سر ما. دم شما گرم. سپاسگزارم از تماستون. علی آقا این نکته‌ای که می‌خواستم خدمتتون عرض کنم، شاید اگر اون شورش منحوس 57 اتفاق نمی‌افتاد، دولت پادشاهی و ملی میهنی ایران همچنان سر کار بود با اون اقتدار و با اون شکوفایی و رونق اقتصادی که داشت جلو میرفت، پس از فروپاشی جمهوری اتحاد شوروی شاید خیلی از بخشایی که از ایران به دلایل گوناگون جدا شده بود به صورت خودخواسته می‌خواستن برگردن و جزوی دوباره از ایران باشن. بله دقیقاً، اصلا بعید نبود. و ببین حتی بعد از فروپاشی شوروی با همین حکومت نکبت هم میشد در واقع این فضا رو ایجاد کرد. به خصوص مثلا نخجوان اینجوری بود. نخجوان تا همین الان هم ارتباطاتش با ایران بیشتر از خود جمهوری باکو بود. ولی خب دیگه این یک حکومتیه که به راحتی قبول کرد اسمی که نباید روی اون بخش روی باکو بذارن گذاشتند و الان دیگه ادعا هم دارن، ادعای ارزی و اینها هم دارن که این مصیبتیه که از جمهوری اسلامی. ولی حق با تو، اگه دولت ملی سر کار بود ممکن بود این فضا فراهم بشه، خیلی اتفاقاتش بهتری ممکن بود بیفته برام. این آدم‌های نادانی که الان می‌بینی تجزیه طلب و اینها هم که سر در آوردند و سر برآوردند حتما نبودن. می‌دونی تجزیه طلبی در دوره پادشاهی از دست وجود دیگه نداشت. یه سری چند نفر بودن فرار کرده بودن تو کشورهای کمونیستی و دیگه تمام شده بود. اینها رو دوباره جمهوری اسلامی آورد تو دامن ملت ایران انداخت و الان با کمک همون در واقع سیستمی که از دل 57 در اومد اینها دارند علیه ایران، علیه هویت ملی، علیه تمامیت ارضی ما فعالیت میکنند. روشون هم زیاد شده، روشون خیلی زیاد شده. رسانه‌های دولت‌های خارجی حمایتشون میکنن، بهشون پلتفرم میدن که بیان راحت حرفاشون رو بزنند و هیچ کسی هم جلودارشون نیست. چرا ما ملت ایران جلودارشونیم. من بحث ملت رو نمی کنم، ولی اینکه یک اصولی وجود داره. بله. یک اصول اونو بهت حق میدم. آره و اینکه آخه من نمیفهم مثلا همین حرفی که اردوغان زده توی یه رسانه فارسی زبان ترکیه این منتشر شده. بله. اون ایرانی نکبتی که رفته اونجا کار میکنه پیش خودش نمیگه خب این الان علیه کشور من داره حرف میزنه. مثلا من و تو اینجا الان مثلا یه نفر بیاد به ما بگه دولت انگلیس بیاد بگید مثلا آبادان مال ایران نیست، مال انگلیسه. خب و من و تو بگیم آقا باشه یکی تو رو بگیره. خب آره دیگه مثلا قبول میکنیم این کارو بکنیم. خب ولی من دارم فکر میکنم اون چه جوری اینو قبول میکنه. یا اینایی که تلویزیونایی که تو لندنند، اون بچه‌هایی که مثلا مثل من و تو یه دوره حتی من و تو بودند. خب بله. و ادعاهایی داشتن ملی میهنی. حالا کار ندارم. آره خب و الان نشستیم اونجا یه تجزیه طلب ضد ایرانی علنی. خب گروه مسلحش هم تو کوه اونجا منتظر 100 تا 200 عضو مسلح داره تجزیه طلب، میخواد یه تیکه از مملکت تو برداره. خب ایران رو قبول نداره. و شما نشستی براش دارید گرافیک میزنی و آره خبرشو پوشش میدی، احتمالاً سلام علیکم باش میکنی و میگم این تو کت من نمیره. اینو نمیفهمم واقعا. این تو کت هیچ ایرانی میهندوستی نمیره علی آقا. ولی اگر قیمت داشته باشی، اگه وطنت برات مهم نباشه، اگه خودت تو جهان وطنی بدونی، این مسئله برات حل شده است. آره فرق اینجاست دیگه. چارچوب، اصول، ارزش، بعضی براشون نیست، بعضی براشون هست. وقتی میگم کسی جلودارشون نیست منظورم همینان دیگه، کسایی که اینجوری حالا برای امرار معاش دیگه آدم یه اصولی باید داشته باشه دیگه. حالا اونم یه مملکتی مثل انگلیس که هیچ کس از گشنگی نمیمیره. از گشنگی که نمیمیری. تهش میری دم دفتر دولت میگی آقا من کار ندارم، اجاره خونه‌تو میدن، خرج دوا دکترتو میدن تا کار پیدا کنی. همه چی تو بهت میدن. بله. اینجا خودتو بفروشی خیلی حرفه. حالا من چون میخوای تلفن بگیری ولی یه نکته بگم مثلا خب چون میخوام درد دل کنم و برو اصلا من خوراکم این درد دل است علی آقا. برو بریم. مثلا یکی از رسانه‌ها دیروز یه ویدیویی گذاشته بود توی صفحه یکی از صفحاتش در واکنش به اتفاقات ارومیه. بله. یه ویدیویی بازنشر کرده بود از یک باشگاه ورزشی در کرمانشاه به اسم بعثت.
باشگاه بعثت هم یه باشگاهی که مال قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه پاسدارانه. از اسمش معلومه. خب و توی اون ویدیو یه سری تصویر رقص کردی بود، یه سری هموطنان کردمون دارن میرقصن و یک ترانه روی اون ویدیو گذاشته بودن. اون ترانه چیه؟ ترانه تجزیه طلبیه. در اون ترانه خواننده میگه من نه عربم و نه ایرانی، من کردم. خب این ترانه تجزیه طلبی کردیه و این رسانه رو به عنوان اینکه در واکنش به فلان کار قشنگ باشگاه بعثت نمیدونم فلان کرمانشاه، اینا نمیدونن تو دام میافتن یا دانسته پوشش میدن؟ من خودم فکر کردم خب اینا نمیدونن، حتما یه نفریه که احتمالاً کردی نمیفهمه، نمیدونه این چه ترانه‌ایه که این بازنشر کرده و نوشتم، یعنی توی صفحه شخصی خودم نوشتم که بابا این شمشیر از رو بسید برای ملت ایران و هیچ انگار نه انگار. بقیه هم نوشتم براشون و اهمیت نمیدم. ماجرا اینه وقتی اینجوری میفهمی ملت ایران، یه سریا، یه کشورایی، یه آدمایی، یه سری از هموطنای شما کلا شمشیر رو بستن، براشون هم مهم نیست، پول مهمتر از ملت ایران و زادگاهش. آره. بله خیلی سپاسگزارم از توضیح علی آقا. من با آریا مهر صحبت بکنم از تهران. آریا مهر درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود به شما هموطنان عزیز که دور از سرزمین ما زندگی میکنید. ما الان با هم صحبت نکردیم؟ بله صحبت کردیم، منتها صحبت من قطع شد. قطع شد. بیشتر صحبت کنم. بیشتر می‌خواست. فقط اگه خیلی خلاصه نگه دارید چون تماس زیاد هستش من ممنونتون میشم. الو. بله. هیچ. بریم با امیده صحبت بکنیم از آلمان. پس از این صحبت یه درنگ کوتاه داشته باشیم برگردیم، من در خدمتتون باشم با علی آقای دوست داشتنی. خانم امیده درود بر شما، رو خط برنامه هستین. عصر شما بخیر باشه. عصر شما هم خانم. پیروز، امید رهایی میهنمون. خواستم در مورد موضوع برنامه صحبت کنم و بگم که اول از اینکه ساقی اردوغان مثل اینکه خیلی خوب بهش جنس میرسونه. نه اتفاقا بد شده، مثل اینکه از موتوری میگیره، مثل اینکه چرت داره میگه قشنگ دیگه، نمیسازه بهش. جنسش خیلی عالیه، برای همین حسابی تو توهمه. ولی از شوخی گذشته، اون چیزی که باعث میشه این تیپ آدم‌ها رو جسور بکنه روی خاک ما، چه زمانی که صدام بود، چه زمانی که کسایی دیگه، چند وقت پیش طالبان بود با اون قضیه‌ای که برای آب ایران درست کردن و هر دفعه یک نمایشی در میارن، اینها همش برمیگرده به سیاهکاری که این دولت آخوندی داره میکنه و اینها رو جسور میکنه که این کار رو انجام بدن و وقتی معترض نمیشه دقیقاً به خاطر اینه که بتونه ازش بهره برداری بکنه، بتونه آب به آسیاب خودش بریزه و بگه آی مردم حواستون باشه اگه ما بریم اینا میان تیکه تیکه کشور رو میبرن. خبر ندارن که ملتمون، مردم ما، ماها تک تکمون، هر کجای دنیا که باشیم، چه تو ایران باشیم چه نباشیم، هر کجا که باشیم، تیکه تیکه وجودمون رو حاضریم بدیم ولی 1 سانت از کشورمون رو ندیم. من پدرم از جانبازای انقلاب، جنگ انقلاب که نه جنگ، بله، توی آزادی خرمشهر مجروح شد و سختی هایی که کشیدیم به خاطر این جراحت اصلا قابل تصور نیست، تمام خانواده. ولی یک چیز رو من به عنوان بچه این خانواده میتونم به شما بگم، من حتی اگر حاضرم کسی رو که بخواد حتی 1 سانتیمتر 1 گرم از خاک ایران رو به این ترتیب از ایران جدا بکنه، خود من به شخصه با دست خالی میتونم خفش کنم. ولی چیزی که هستیم زیر پرچم شیر خورشید در کنار اعلیحضرت و میجنگیم به طوری که بتونن بفهمن هیچ کسی نمیتونه ایران رو از چنگ ما در بیاره. تنها خواهشی که دارم، ایرانیایی که پولشون رو بردن توی ترکیه گذاشتن، بکشید پولاتون رو از این کشور بیرون، بانکاشو خالی کنید. اینها از صدقه سری جمهوری اسلامی آباد شدن، خونه‌شون رو سرشون با کشیدن پولاتون از بانکاشون خالی.
خراب کنید رو سرشون و بذارید بفهمن ایرانی اگر بخواد میتونه هر آنچه که بهشون داده ازشون بگیره تا دیگه هوس نکنن اسم شهر ما رو به عنوان بخشی از کشور خودشون بیارن، در صورت که اون بخش قبلا جزئی از خاک ایران. بله، ترکیه خب خیلی سپاسگزارم از تماستون خانم. ترکیه خیلی چشم داره به تمام داشته های ایران. روی مولانامون هم دست گذاشته، با اینکه یک بیت به ترکیشون نسراییده، اما خب رو اونم دست گذاشتن. اونجا میگن برای ماست، اونجا رو میخوام بگم برای ماست. به قول علی آقای دولت فشل گیر آوردن و وقتی که ضد ملیه دولت. آره، یه حکومتی وقتی میاد سر کار که روی پرچم اون کشور یک نماد ملی از اون کشور نیست، یک واژه از واژگان اون مردم رو اون پرچم نوشته نشده، رهبرش توی مهمترین جشن ملی ایرانی‌ها تبریک نمیگه، نه هفسین داره نه هیچی و تبریک هم نمیگه. یعنی اصلا یه حکومت واقعا ضد ایرانی و بقیه هم دور برمی‌دارن دیگه. بقیه دور برمی‌دارن. ولی خب دیگه ببین، ولی یه نکته من فقط بگم قبل از اینکه میدونم میخوام بریم استراحت. ملت ایران الان تو این وضعیت، ما بجز ایران چیزی دیگه برامون نمونده برای دست دادن. واقعا ملت ایران هیچی غیر از کشورش نداره و هر کس بخواد چشم داشتی به این تنها داشته ملت ایران بخواد بندازه و علیهش عمل کنه، هر عملی با هر سطحی، حتما جلوش وای میسن. حتما این ملت در طول تاریخ نشون داده. خیلی افراد زیادی اومدن و رفتن که میخواستن لطمه بزنن به این خاک و اونا رفتن، ایران موند، بازم میمونه، ولی حالا بستگی به هزینهش داره و من مطمئنم ملت ایران جلوی اینها وای میسن. حالا اردوغان که سهله، گنده تر از اردوغان هم نمیتونه آسیبی بزنه، ولی خب غول مرحله اول همین انداختن جمهوری اسلامیه. و یه نکته من دیدم دوستان میگفتن که بابا این بحث تجزیه طلبی لولو خورخوره جمهوری اسلامی را میندازه. بله، جمهوری اسلامی داره روی این مانور میده. اصلا همین که مثلا همین باشگاه ورزشی که زیر نظر جمهوری اسلامیه، یا اون باشگاه ورزشی که باز باشگاه فوتبالی که باز زیر نظر جمهوری اسلامیه، اینها به قبیله گرایی و قوم گرایی دامن میزنند. اتفاقات ارومیه هم دیدیم، جمهوری اسلامی روی این بازی میکنه. ولی این باعث نمیشه که من ایرانی وقتی میبینم یک ابلهی اومده تو رسانه ها علنا پرچم جعلی تو دستش گرفته، علنا میخواد کشور منو تیکه تیکه کنه، من نمیتونم ساکت بشینم و با اون بشینم بیام با هم اتحاد کنیم. آره، این امکان نداره. از ما نخواهید که در برابر همچین افرادی، در برابر همچین سازمانهای ضد ایرانی، در برابر تجزیه طلبان سکوت کنیم. نه، سکوت نمی کنیم و ایرانی هیچ وقت سکوت نکرده از قدیم و دوره رضا شاه دیگه گل سرسبدشه. همه گوش این تجزیه طلبا رو گرفتن، اونایی که دوست داشتن می اومدن و از کارشون و از تفکراتشون دست برمی داشتن. هر کم در واقع دست به کار مسلحانه میزد، سرنوشت سمیتقو و باقی یاغی ها به سرش می اومد. برای همین ما میدونیم که جمهوری اسلامی به هر حال داره روی این بازی میکنه، به عنوان یه لولو خورخوره یک جلوی ایرانیا میذاره که بترسونه از فردای براندازی. اگه من نباشم چنین میشه. آره، ولی خودش دامن میزنه بهش. این درسته، جای خود، این رو هم درک میکنیم، همه ایرانی‌ها اینو میدونن، ولی این باعث نشه که شما راحت به تجزیه طلبا رو بین خودتون راه بدید، اجازه بدید حرف بزنند. دارن هویت سازی های جعلی میکنن تمام این گروه ها، هویت سازی های جعلی. کارشناسشون علنا میاد توی تلویزیون اینترنشنال و میگه که ایران 100 سال پیش میرفتی سمنان میپرسیدی که ایران کجاست، میگفت نمیدونم. خب اصلا ایران اسمی وجود نداره. رضا شاه بعد یا مثلا همون تفکرات هانری لوی که توی اونجا میگفت که آره ایران 100 سال پیش وجود نداشت، رضا شاه اومد ایران رو درست کرد. یا تخت جمشید میگن ساخته دست مهندسای فرانسوی اصلا وجود نداشت. آره، یه سری عکس از ساختمون بانک ملی ایران دوره رضا شاه هست، چون با ستونهای تخت جمشید دارن میسازن، میگن تخت جمشید در حال ساخت. به هر حال میگم ما نمیتونیم جلوی این آدم‌ها، این افراد، این رسانه‌ها سکوت کنیم. حداقل من یکی این کارو نمی‌کنم و همین دیگه. منم کنار خودت ببین علی آقا هست. منم کنار شما خواهم بود در این راه. رفقا یه درنگ کوتاه داشته باشیم، برگردیم در خدمتتون هستیم.
هم تصور کنیم ما عالیه کار بچه‌ها، واقعا ازشون سپاسگزارم. این سیم چارجر منم چقدر زشت کرده نمای میزمون رو، اینو من بذارم پایین. بله، دست درازی و سوء برخی کشورهای کوچک و تازه تأسیس به تمامیت ارضی ایران ریشه در چند عامل دارد که هر کدوم از این عوامل توضیحاتی داره. من تیتروار براتون میخونم که بتونم به تماس‌ها بپردازم. حمایت قدرت‌های خارجی از کسایی که این سوء نیت رو دارن، تحریف تاریخ و هویت سازی جدید برای خودشون، ضعف در سیاست داخلی و خارجی ایران، دشمنی با هویت ایرانی و تلاش برای دسترسی منابع طبیعی و جغرافیایی ایران. چطور میشه با این تهدیدات مقابله کرد؟ تقویت وحدت ملی و آگاهی تاریخی، فعالیت‌های دیپلماتیک و فرهنگی، افزایش توان نظامی و امنیتی، توسعه اقتصادی و افزایش نفوذ منطقه‌ای. فقط در بخش نخستش، یعنی تقویت وحدت ملی و آگاهی تاریخی، ما خودمون دخیل هستیم، میتونیم خودمون رو بروز کنیم، خودمون رو آگاه کنیم و به وحدتی برسیم. در عوامل بعدیش فعالیت دیپلماتیک و فرهنگی، افزایش توان نظامی و امنیتی، توسعه اقتصادی و افزایش نفوذ منطقه‌ای، یک حکومت ملی میهنی و کارآمد میخواد که ما نداریم. اگر برای ما سوء نیت دارن، اگر میخوان دست درازی کنن، اگر شکر اضافی میخورن، تنها به این دلایله که علی آقا آغاز صحبتش بهش اشاره کرد. علی آقا نکته اگه داری در این زمینه بشنویم با هم دیگه، اگر نه که من تماس‌های تلفنی رو ادامه بدم ببینیم به کجا میرسیم. نه، حرفت همینه دیگه. وقتی ما به این وضعیت، کشور ما به این وضعیت افتاده، طبیعتاً همه دنبال منافع خودشونن، همه دنبال شیطنتن. انتظاری هم نمیشه داشت. اردوغان به هر حال یه آدمی تمامیت‌خواه، خیلی ایده های نمیدونم بازسازی امپراتوری عثمانی و آره اینها رو داره، دوباره فکر کرده میتونه. من خودم اصلا دارم میگم، منم تو ذهنم بازسازی امپراتوری هخامنشی رو دارم، ترکیه هم جزومون بوده. حالا چیکار باید بکنیم؟ حالا به هر حال میگم، یعنی این کار رو دارن میکنن، دست ما نیست. دست ما، اون چیزی که دست ماست اینه که کشورمون رو از دست این آدم‌ها و این حکومت ضد ایرانی پس بگیریم و خودمون باید مراقبت کنیم از کشورمون. بسیار عالی، سپاسگزارم از توضیحاتتون. بریم سراغ تماس‌های تلفنی. شماره تماس برنامه هم دگرگون شده رفقا، با شماره تازه در خدمتتون هستیم 2044 20 46 100 992. میتونید زنگ بزنید رو خط برنامه با هم گفتگو کنیم. من با فرزین صحبت کنم، از آلمان بهمون زنگ زده. فرزین درود بر تو، رو خط هستیم. سلام. بری ماه فرزین. من دو تا نکته کوتاه خواهم صحبت کنم. یکیشون که توی جمعی بودم که نه بسیجی بودن نه فاندی باندی بودن، بالاخره ضد پهلوی بودن. بله. بهش توصیه کردم که اون چند دقیقه صحبت نیکسون در اون مراسم شام رو نسبت به شاه، در واقع نسبت به ایران، مردم ایران، به شاه نگاه کنن، بعد دوباره با هم صحبت بکنیم. چون واقعا اگر این آدم‌ها تحت تاثیر اون صحبت قرار نگیرن، نبینن چه عزت و احترامی بوده. خب این تو شاید متوجه این موضوع. فرزین تو جمعی که بودی گفتی دوستات بودن که از مخالفان پادشاه فقید ایران بودن و آره از مخالفان. خب علت مخالفتشون بیان نکردن که چرا، به چه دلیل؟ خیلی دلایل هست، من نمیتونم توی دقیقه خلاصه کنم. حالا دو تاشو به ما بگو، یکیشو به ما بگو. ببین مهمترینش اینه که میگن احترامی که نیکسون به شاه میگذاشت مثل این بود که ایران یه گاو شیرده میدید، در حالی که شاید 10 دقیقه از اون فیلم‌های ایران دهه 50 نگاه کنن، به دقت با تفکر نگاه کنن، هیچ مطالعه‌ای هم نکنن، اصلا برنگردن به تاریخ. من الان هیچ کس رو دعوت نمی‌کنم برید مطالعه بکنه. همون مستندهای ایران دهه 50 رو با دقت و با آرامش، با تفکر، با مقایسه، ذهن مقایسه‌گر، نه مقایسه وضع فعلی ایران با اون دهه، بلکه مقایسه ایران با کشورهای اطراف خودش در اون زمان. بله. مقایسه کنه. اینایی که دموکرات‌های بعدی که اومدن و دست گذاشتن به حقوق بشر، اونم ایران. سوال من همیشه اینه، دوروبر ایران کدومشون دموکرات بود؟ اتفاقا دوروبر ایران ترکیه بگیر تا عربستان و پاکستان و افغانستان و روسیه و شوروی اون موقع نگاه کنی، از هم دموکرات ترش ایران بود. اتفاقا یه نکته بود که اینا سخت، واقعا یه سری افرادی هستن که به هیچ جای وابسته نیستن، میگم نه بسیجی هم نه فاندیباندی هم، ولی متاسفانه اون ذهنیت بد رو دارن که پهلوی
گاو شیده آمریکا بود به همین خاطر. بله. موضوع دومی که می‌خواستم به شما بگم، حالا این موضوع خیلی گسترده است، شما فقط میتونم ازتون تشکر کنم به خاطر تولیداتی که دارید. مستندات شما بسیار خوب. بچهای مستندسازمون علی و تیمشون، بقیه بچه‌ها دمشون گرم، ما هم ازشون سپاسگزاریم. بله، مستند علی آقای پرویز ثابتی فوق‌العاده بود. موضوع دومم بگم اینکه ببینید در جریان جنگ آذربایجان به ارمنستان در تبریز یه عده شعار دادن: تبریز باکو آنکارا اظهار فاصله ها. یعنی تبریز و باکو و آنکارا، ما کجا فارسا کجا. و من دیدم یه سری افرادی از جمله خیلی تحصیل کرده دانشگاه تاپ تهران که من میشناسمشون، اینا یه سری توییت های گذاشتن برای حمایت از این شعار. متاسفانه این ناشی از ناآگاهی نیست، یعنی اینجوری نیست که مردم از روی ناآگاهی این شعار رو دادن. یه عده‌شون بسیار تشکیلات دارن، اینا توی آذربایجان فعالیت دارن، حمایت میشن، حمایت مالی میشن از طرق مختلف و شبکه هایی دارن توی تبریز و ارومیه و اردبیل و فعالیت میکنن. واقعا جمهوری اسلامی اینا میدونه و چشمشو میپوشه بهشون، حتی باشون همکاری هم داره. یعنی با این گروه هایی که تشکل دارن، حتی در سطح دانشگاه ها نشریه های آذری چاپ میکنن. من خودم آذری هم دیگه، خب بله، ولی میبینم اینا نشریه های آذری چاپ میکنن، توش به ارمنیا توهین میکنن. اینا رو جمهوری اسلامی قشنگ چشم‌پوشی میکنه، در حالی که جمهوری اسلامی در سیاست خودش اصلا طرف آذربایجان نیست، طرف از ارمنستانه، ولی در داخل از تفرقه افکنی‌های اینجوری با چشم‌پوشی کردن حمایت میکنه. چون اینا کاملا برای اطلاعات ایران راحتی که در بیاره اینا پولشون از کجا میاد، اینا منابعشون، تشکیلاتشون چیه، ولی این کار رو عمدن میکنن و این بسیار متاسفانه بسیار سازمان یافته است در لااقل در آذربایجان که من میتونم. اما خب فرضین با توجه به تمام این فعالیتایی که تو گفتی دارن انجام میدن، تبلیغاتی دارن میکنن، یک بخش بزرگی یا شاید اینجوری بگم یه سری از ملی میهنی ترین ایرانی‌ها و ایران دوست ترین ایرانیان از همون بخش دارن میان. ما تو بین بچه‌های خودمون هم داریم مثل وحید بهمن، حجت کلاشی و دیگر دوستامون. اصلا صحبته که میگن ملیگرایی ایرانی لهجه آذری داره، چون اصلا مؤسسین این بنیانگذارای ملیگرایی ایرانی از آخوندزاده، تقی‌زاده، کسروی همه تبریزی هم. بله بله، عالی. خیلی ممنون جان. واقعا درست گفتی، اینا تعدادشون کمه. فقط خواستم به این اشاره کنم که متاسفانه نمیدونم متاسفانه خوشبختانه جمهوری اسلامی با اینا هیچ کاری نداره. نه، همون فرزندان ایران در همون خطه از خاک ایران اینا رو سر جاشون خواهند نشون. آره، ولی این پروژه پانتورکیزم حتما سپاه عاشورای آذربایجان کنترلش میکنه، یعنی در این شک نکنید. اینکه هر جایی لازم باشه اینها رو میاره وسط. و همین یارو نماینده سابق مجلس رو دیدی تو ارومیه، اون جلودار بود دیگه و اینا پشت سرش. علی آقا من تو تپ داشتم میسوختم، اخبار رو بعد دنبال میکردم همینجوری، این چوبو گرفتن دستشون اومدن تو خیابون بگن چی؟ ببین باز اینا هم این کارهای جمهوری اسلامیه و این گروهاش که سعی داره حساسیت ایجاد کنه. ببین این چوبای به هر حال توی عزاداریای محرم توی آذربایجان این چوبا استفاده میکنن، فکر کنم اسم شاخسی، حالا چون خودم آذری نیست. آره، و بهش میگن این چیزها برای عزاداری‌ها استفاده میشه، ولی آوردنش تو ارومیه، اونم توی موقعی که محرم نیست، به هر حال یه شکل دیگه ای داشت و خیلی مناسب نبود. خب و دیدیم استفاده سیاسی میخواستن بکنن. برای همین اون اصل چوبه یه چیزیه که از قدیم برای یه پرسشی که تو ذهن من نقش است این بود که شما اگه اینقدر غیرت دارید که خیلی هم خوبه، اگه اینقدر جرأت دارید که خیلی هم قابل تحسینه، اگر چوبتون هم دستتونه، موقعی که دختراتون رو میبردن تجاوز میکردن کجا بودین؟ موقعی که آیلارهای حقی رو کشتن کجا بودین؟ موقعی که با کتک دختراتون رو سوار ون میکردن میبردن جلو چشتون، اینا خودش ببین بیشتر اینایی که اومدن همون آدمایی بودن که جوونا رو میزدن، یعنی در این چیز میدونی، یعنی همین میگم بس ندیم به تمام مردم ارومیه. معلومه که تمام مردم هیچ کس بس نداده، هیچ کس بس نداده، مردم هم متوجه میشن. اغلب اونایی که تو خیابون بودن و اومده بودن اونجوری در واقع فحاشی میکردن، شعارهای نجات پرستانه هم دادن، اغلبشون خود این حکومتی‌ها بودن. بله. و کسایی بودن که اتفاقا قاتلان آیلار حقی و بقیه بچه‌ها بودن
و یه سری هم از این نژاد پرست هایی که به هر حال ترکیه و باکو در واقع اینها رو تغذیه میکنن که در همکاری با همین نهادهای حکومتی جمهوری اسلامی تو آذربایجان سعی دارن در واقع قبیله گرایی و قوم گرایی رو ترویج بدن. اونا بودن، ولی اغلب حکومتی‌ها بودن. همه اینا، اونایی که اومدن توی ارومیه اون عربده کشی رو راه انداختن، اونا بودن. برای همین من فکر کنم که تفکیک کنیم این مسائل رو. نگید تمام مردم ارومیه بودن رو، نه. من رفیقای ارومیه‌ای دارم، خیلی با عشق، خیلی مشتی، خیلی ایران دوست. بله، همه اینجوریه. تبریز همین جوریه، ولی خب توشون یه سری آدمای الان دقیقاً جمهوری اسلامی داره بولد میکنه. بولد به چجوری میگه؟ داره برجسته‌شون میکنه که در واقع حرف‌های اینجوری بزنن، تحریک کنند و از این مسائل به وجود بیارند. آره، از اینا وجود دارن، ولی خب آذربایجان مسئله نیست واقعا. اصلا آذربایجان خطه‌ای که همیشه ایران رو در واقع آذربایجان هر موقع آذربایجان جلودار بود ایران پیشرفت می‌کرد. یعنی از اون مسئله مشکلی نیست. جمهوری اسلامی داره اونجا این کارها رو میکنه که این تحریک‌های قومی رو به خصوص توی شهری مثل ارومیه و استان آذربایجان غربی به وجود بیاره که اون تئوریش اینه که وحشت من ایجاد کنم، که من نباشم اینجا کشت و کشتار میشه. خب ترک کرد رو میکشه، کرد آذری رو میکشه، این حرفا. ولی خب مردم من فکر کنم باهوش‌ترن، ولی باید محکوم کنی. اگه کسی که در واقع شعار نجات پرستی میده اونجا تو ارومیه، باید جلوش وایساد. اگه از اون ور کسی دوباره گروه‌های تجزیه طلب و مسلح در واقع تبلیغات میکنن و میان ارومیه رو میگن اینجا مثلا کردستانه، باید جلوشون وایساد. ارومیه مرکز استان آذربایجان غربیه، اینا تقسیمات رسمی کشور ماست و هیچ کس حق نداره در واقع بخواد جعل کنه. هویت سازی های جعلی رو ما جلوش وای میسیم، ولی در نهایت میگم خیلی و واقعا کار رو جای نخواهد. نه حتما نمیشه. کار رو جای نخواهد. بسیار عالی. بریم تهران، بریم با فرزین صحبت بکنیم. فرزین درود بر تو، رو خط برنامه هستی. امید درود بر شما، خسته نباشید. بروی ماه فرزین جان. همین درود بر شما، خسته نباشید. درود. آقا امید، جمهوری اسلامی تو لندن سفارتخونه داره. این سفارتخونه از دیدگاه من تمامیت ارضی جمهوری اسلامی، شبکه من و تو هم تمامیت ارضی و سفارتخونه مردم ایرانه، سفارتخونه ماست. حالا شما هم پا رو از روزنامه نگاری و اهل رسانه بودن باید فراتر بذارید و نقش دیپلمات برای ما بازی کنید. در این راستا، در راستای صیانت از شبکه من و تو، یه 30 ثانیه با زبان قلم یه مطلبی رو نوشتم برات میخونم. تمنا میکنم، سر پا گوشیم. باید بدانیم، آگاه باشیم و ایمان داشته باشیم که دانشمندان و اندیشمندان و جواهرپژوهان این شبکه همچون کره ماهی هستند که از درخشش نور فوق ذره‌ای که از خورشید عالمتابی به نام شاهزاده سرچشمه میگیرد، در تاریکی شب هم به نحو احسن به ما منعکس و بهره‌مندمان مینمایند. و باید بدانیم و آگاه باشیم و ایمان داشته باشیم تمام نگریستن به لایو شبکه ملیمان به ظاهر یک میکروفون و یک میز کار در وسط و اطرافان چند روزنامه نگار و فعال رسانه‌ای می‌بینیم، ولی در واقع این میز نماد شیر و خورشید عصر حاضر و به مثابه سریر مقدس واتیکان و اطرافیان آن همگی اسقف اعظم هستند که حرفهایشان لازم اطاعه بوده و باید در صدد زرینگون و طلایی نمودن دیوارهای این محفل مقدس باشیم. و این کشتی پهپیکر که با پرچمی به نام دموکراسی و نوید بهروزی مردم بر پهنه اقیانوسی به نام بیداری فطری و نجات بشریت با سکان کیوان باسی در حرکت را یه بلبل ریزی زد قطع شد. این دوستمون قبلا هم زنگ زده بود، همین دقیقاً به اسم کیوان عباسی رسید قطع شد. اینی بکنم حساسیت به اسم کیوان داره. پوزش میخوام. من یه سر دیگه به تهران بدم. رفیق اگه شد دوباره شماره گیری کن، بقیه مطلب تو ما بشنویم. جذاب داشت پیش میرفت. خدا نور به همون از تهران زنگ زده. خدا نور عزیز، درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما. سال نو رو تبریک میگم به همه هم‌میهنان عزیزمون. ما هم به شما. فکر کنم اولین بار دارم با شبکه صحبت میکنم بعد از این همه سال که چقدر خوش شانسیم ما. سپاس از تماست. خواهش میکنم، سلامت بشین. واقعیت دیگه خونم به جوش اومد، نتونستم اینو نگم. ببینید من نمیدونم، ترکیه تاریخ تأسیس این کشور
از تاریخ تأسیس پالایشگاه آبادان کمتره. یعنی 102 ساله بله این کشور تأسیس شده. ایران کشوری که تاریخ تأسیس نداره، همیشه بوده. اینا حالا میان میگن که جدا کنیم فلان، اصلا اینا که عجیب غریب این صحبت ها. بعد چی رو جدا کنن؟ ما الان تو ایران داریم که اقوام مختلف با هم وصلت کردن. الان بچه های اینا عضو کدوم قوم و قبیله‌اند؟ یعنی اینا چیزی نیست که مثلا یه ذره آدم روش فکر کنه متوجه میشه که چه افکار پلیدی پشت این خدا نور. ببین الان تو داری از تهران به من زنگ میزنی، نام خدا نور رو خودت گذاشتی که از شهیدان راه آزادی از سیستان بلوچستانه، داری با لهجه آذری از تمامیت ارضی ایران دفاع میکنی. این برای من خیلی معنا و مفهوم داره و ازت سپاسگزارم واقعا. سلامت بشید. من همه جای ایران رو رفتم گشتم. مردم ایران، نقاط مرزی ایران، اون مردمش جایی ایستادن و جایی پاشون رو زدن زمین که اونجا شده مرز، ولی مرز می اومد عقب‌تر. خب یعنی اینجوری نیست که ایران همین شکلی بوده. ایران خب خیلی بزرگتر بود. بله. به این جاها که رسید مردم پاشون رو کوبیدن زمین، گفتن ما دیگه زمین نمیدیم. همین خطه آذربایجان، همین تبریز میگه توی موقعی که شوروی اومده بود، روسیه اومده بود، بحث جدایی تبریز و اینا رو توی قاجار به اصطلاح پیش کشیده بود، میگه مردم به شهر محاصره نشد، میگه مردم خاک نخوردن، گفتن خاک میخوریم ولی خاک نمیدیم. بله. جمله منسوب به ستارخان. بله. به ستارخان. بله. همین ستارخان این سردار ملی از این خطه میاد. مگه اقوام دیگه ایرانی پاسدار این سرزمین نیستن؟ این حرفا چیه که نمیدونم یه تیکه جدا کن؟ ببینید هیچ چیزی به جز سرزمین وحدت آفرین نیست. مذهب وحدت ایجاد نمیکنه. مذهب اتفاقا تفرقه میندازه. وحدت ایجاد نمیکنه. قومیت وحدت ایجاد نمیکنه. اگه اینطوری بود ما الان باید با کشورهای اطرافمون مثلا همه مسلمانن ادغام میشدیم، یا توی اروپا مثلا این مرزا رو باید برمی‌داشتن میگفتن همه نمیدونم هم کیشن، هم زبانن، فقط سرزمینه که وحدت ایجاد میکنه. و ما تو ایران اتفاقا همه این اقوام رو داریم و همه یاد گرفتیم که چجوری کنار همدیگه زندگی بکنیم. و اینی که میبینید الان بعضی از کشورها زبون درازی میکنن و یه حرفای اینجوری جدایی طلبانه میان میزنن، ضعف نبود یک دولت و یک حکومت ملی میهنی داخل این کشور که از کیان این سرزمین و از قداست این سرزمین و تمامیت مرزی ایران دفاع بکنه. چی اون حکومت رو ایجاد میکنه؟ این که ما به خیر عمومی و نفع عمومی این سرزمین و مردم این سرزمین فکر بکنیم و هر جا دیدیم خیر عمومی توش نیست، این که به نفع همه مردم این سرزمین نیست، به درد این مردم نمیخوره، یه فکری یه ایده‌ای جلوش بیستیم. دیگه چه فرقی میکنه؟ پدر من کرد، مادر اون نمیدونم ترک، اون یکی بلوچه، این یکی تهرانیه، اون یکی اهل ریه، اون قوم، اون کاشانه. چه فرقی میکنه؟ تو این سرزمینیم. ما پامون از این مرز بذاریم بیرون، وقتی میگن از کجا اومدیم میگیم از ایران اومدیم، نمیگیم از کجای ایران اومدیم. دم شما گرم. بله مهم نیست. دمت گرم رفیق. خیلی سپاسگزارم. قربونت برم. وقتی بچه‌ها زنگ میزنن علی آقا با این لهجه شیرین، اینجور ایران دوستی و اینجور از ملیگرایی صحبت میکنن، تمام موهای تنم راست میشه. البته چیز زیادی هم ازش نمونده، خیلیش ریخته. یه سری مسائل و اتفاقات ما پشمامون ریخته. خیلی ببین نام خدا رو خودش گذاشته بود، با لهجه آذری از تهران داشت زنگ می‌زد، تمامیت ارضی ایران داشت دفاع می‌کرد. این یعنی مردم ایران، این یعنی مردم آذربایجان، این یعنی مردم کردستان، این یعنی نقطه به نقطه سرزمینمون که دوست داریم همدیگر رو می‌بینیم، درد همدیگر رو می‌فهمیم، فرهنگ مشترک داریم و چقدر زیبا گفتش که هیچ چیز مثل سرزمین نمیتونه وحدت ایجاد کنه. بله، ملیت، سرزمین، ما این دوتا رو داریم و داشته های ما هم ایناست و این هاست که ما رو به هم متحد میکنه، با هم متحد میکنه و قطعا ازش هم در واقع نگهداری و محافظت میکنیم به هر قیمتی. هستم علی آقا. بریم با داریوش صحبت بکنیم. از لندن خروسک گرفتم. داریوش صحبت بکنیم، از لندن بهمون زنگ زد. داریوش درود بر تو، رو خط برنامه هستی. امید جان درود، خسته نباشی. بروی ماهت. علی جان درود، خسته نباشی. درود. من خیلی ممنونم که شما
بحثای روز بسیار جالبی رو مطرح میکنید و مردم رو به وجد میارید. من میخواستم اگر امکانش باشه یه خواهشی کنم، یه چند دقیقه برای اتاق فکر شما از خرد جمعی استفاده کنید از ایران و خارج از ایران، برای اینکه یه معضل واقعا مهمی رو راهکار براش پیدا کنید. من الان یکی از دوستانم در ایلینگ توی ریل استیت کار میکنه، توی همین بنگاه‌های مسکن. من خودم بچه ایلینگم داریوش، ایلینگ بزرگ شدم. بله منم همونجا هستم. مخلص. عرضم حضورتون که این میگه که الان خیلی داره زیاد میشه این خانواده‌های سپاهی و ارزشی و اینا دارن میان اینجا برای زن و بچه‌شون خونه اجاره میکنن و پول نقد میارن. من میخواستم و از طرف دیگه هم در ونکوور یکی از دوستانم اونجا زندگی میکنه، به منم هم دیشب صحبت کردیم، اینو گفت که الان تو این 7-10 روزه خیلی روند افزایشی پیدا کرده. اینو میخواستم ببینم که چیکار باید بکنیم که پول مردم ایران رو از ایران خارج نکنن، یا مثلا یه سیستم پیدا کنیم که ازشون اینجا شکایت کنیم. نمیدونم الان این پاسدارا دارن جوانای ما رو تو ایران میکشن، زن و بچه‌شون هم از ایران دارن خارج میکنن که من نمیدونم به کجا میخوام خیلی برسن. جاها این اتفاق افتاده. داریوش عزیز دوستش، شما فقط در رابطه با لندن و ایلینگ شنیدی؟ من خودم تورنتو بودم یک هفته پیش برگشتم و یک صحنه عجیب غریب من اونجا دیدم. آدم هایی که اونجا حضور داشتن تو سطح شهر با حجاب تردد میکردن. صرافی، من توی راسته خیابون 34 تا صرافی شمردم، بغل هم رو سر هم زیر زمین و همشون چراغا روشن دارن کار میکنن. میگفتن با کارت بانک ایران میری تو این صرافی‌ها برات میکشن و بهت دلار کانادا میدن. یعنی یک حجم عجیب پول داره جابجا میشه. این صرافی‌ها دارن کار میکنن و شما داری درست میگی، فقط هم مختص اینجا نیستش، همه جای دنیا این اتفاق داره میفته. خب باید چی کار کنیم؟ باید یه راه حلی پیدا کنیم. ما کسانی که خارج از ایران هستیم حداقل مردم ایران رو اینجا ساپورت کنیم، نذاریم این ارزشی‌ها به این راحتی از امکانات این ور آب استفاده کنن، خانواده‌شون رو در امنیت بیارن، خودشون اونجا جوونای ما رو بکشن. اینو باید چیکارش کنیم؟ اینو باید واقعا همونطور که شما گفتی باید یه خرد جمعی داشته باشیم، یه فکر اساسی بکنیم، ببینیم چه میتوان که وکلایی که در این زمینه فعالیت کردن، درس خوندن، متخصصینی که در این زمینه درس خوندن، تحصیل کردن، بیان جلو پا پیش بذارن، ما رسانه‌اش، اونا کار حقوقیش، ببینیم چیکار میشه کرد. امید جان اگر امکانش باشه یه برنامه‌ای در این خصوص بذارید، شما فردا شب پس فردا شب میتونیم دربارش گفتگو کنیم. بله صحبت کنید که جلوی این ارزشی‌ها رو بگیریم. از اون مردم رو میکشن، از این طرف میان خودشونو در دنیای غرب راحت زندگی میکنن. این واقعا به من آزاردهنده است. شما باورت میشه پسر خاوری یکی از برترین کارآفرینان کانادا شناخته شده و جایزه گرفته؟ خب بله اینجا استفاده میکنن دیگه، ولی ما نباید بذاریم بله اینا پولای ایران رو بیارن این و راحت هزینه کنن. ببینیم چه میتوان کرد. ولی خب نکته خوبی بود که شما بهش اشاره کردین. سپاسگزارم از تماستون و قطعا در این باره میشه گفتگو که صحبت کرد. علی آقا من فکر می‌کنم تا حکومت ملی میهنی نیاد سر کار جمهوری اسلامی عبور نکنیم، یه دادگاه عادلانه برگزار نشه، یه سری پرونده ها رو نشه، یه سری افراد شناسایی نشن، از این کارا زیاد نمیشه انجام داد. درسته؟ نمیشه. آره ولی با که تو دستت نیست، اونی که تو کانادا الان داره قدم میزنه کیه، چیه، چی کار از چه کرده. درسته ولی خب میشه حد زد دیگه، همونجور که گفتی. مثلا الان مخصوصا با رمز ارز و اینا که خیلی پول جابجا میکنن، عجیب غریب و ولی میشه در واقع مزاحمت ایجاد کرد. همین کارهایی که میکنن به هر حال ایران تحریمه و آوردن این حجم پولی که اینها میارن آقازاده‌ها و اینها غیر قانونیه. اگر در واقع سند و مدرکی هموطنان میتونن ازشون پیدا کنن، میتونن به راحتی وکیل بگیرن و براشون دردسر ایجاد بکنند. ولی خب دیگه مثلا دولتی مثل کانادا بعدش نمیاد پول بیاد اونجا 100%. و متاسفانه اینجوریه. توی لندن میتونی ببینی حضور همچین آدم‌هایی رو در کانادا که خیلی زیادتر، و همه جا فکر میکنم این مسائلیه که به هر حال نسل به خصوص نسل دوم این آقازاده‌ها خیلی دارند چپاول میکنن. علی آقا دوستامون توی کامیونیتی هم برای شما یه کار جدید دست پا کردن که مستند راندخورها رو بسازید.
ببینیم به کجا خواهیم رسید. من زمان دارم بچه یه تماس دیگه بگیرم؟ 1 دقیقه و 50 ثانیه زمان دارم. بذار 50 ثانیه‌شو بدم به کوروش از دانمارک بهمون زنگ. کوروش بدو. خوبی؟ سلام حال شما خوبی؟ علی آقا کار درسته علی آقا. مخلصیم. من فقط یه 50 ثانیه بگم. آقا یه زمان مثلا قدیمی میگه آقا این تو مالخر هست، دزدم هست. درست. من رفتم تو صفحه اینترنشنال دیدم نزدیک 12-13 میلیون نفر دنبال کننده داره. الان با این حرکتی که زده ما تنها کاری که میتونیم کنیم این شبکه بیایم بیرون نگاش نکنیم. تو ما اصلا اون شبکه رو که مد نظر نداریم به هیچ شکلی، اما خب بحث شبکه‌های دیگه حالا این نه یکی دیگه میدونی اختلاف داره میندازه ما تنها کارمون که اون حمایت نکنیم دیگه. تنها راهش همینه. بله خیلی ممنونم ازت کوروش. زمانم داره به پایان میرسه. فدات بشم. مرسی هستم. علی آقا یه دقیقه آخرام مال شما. یه دقیقه آخر. من چه سخاوتمندیم. دست در نکنه. خیلی محبت داریم. من فقط میخوام بگم که این حرفای اردوغان و امثال آقای اردوغان میتونه ما رو بیدار کنه. خوبه ما بیدار بشیم و به خودمون بیایم نگران بشیم. ولی خب جای نگرانی نداره. ما این مملکت رو، این ایران رو صده ها ما قدیمی ترین کشورهای دنیا هستیم و در تمام این قرون ما این کشور رو حفظ کردیم، بازم حفظش میکنیم به هر قیمتی که شده. ولی خب خوبه که حساس بشیم و بدونیم که مشکل اصلی وجود یک حکومت ضد ایرانی در کشورمونه که باید اون رو سرنگون کنیم به هر شکلی. خیلی سپاسگزارم از علی آقا و خیلی سپاسگزارم از شما که زمان گرانبهاتون رو در اختیار من و همکاران در شبکه من و تو قرار دادید. بچه‌ها یادتون نره خانواده‌های دادخواه تنها نمونن، خانواده‌های داغدار تنها نمونن، خانواده‌ای که در بند هستن تنها نمونن. هوای همو داشته باشید. دستامو بگیرید و ول نکنید. ما جز هم کسی رو نداریم. خسته نباشید. مخلص. بفرمایید شام من و تو. هر هفته 4 شرکت کننده که خیلی هم خوب همدیگر رو میشناسن و ما همونا رو خوب میشناسیم. مهدی برهانی هستم. من از میزبانی خودم راضیم. کامران هستم و گولم اینه که برنده بشم. من فرهاد بشارت.